محترم عالمان و دانشمندان، حاضرین گرامی، از واخوری ما با اهل زیای کشور 4 سال سپری گردید. امروز تصمیم گرفتیم که نتیجه های ملاقات قبلی، حالت کنونی رشد علم و دورنمای آن، مسئله های بلندبرداشتن سطح آموزش علم های طبیعی و ریاضی، تشکل تفکر تکنیکی، دستگیری تشبس ها در سمت اختراعکاری، اینچنین صفت و ثمره‌ناکی تربیت کادرهای علمی را در کشور بررسی نماییم. ما باید دانیم که طی سالهای سال‌سالی علم وطنی در مسیر پیشرفت دولت و اقتصادیات و اجتماعیات مملکت چه خدمتی انجام داد و ما چه تدبیرهای باید اندیشیم که این در کشور ما به طلبات زمان ترقیات و تحولات ذهنی و تکنولوژی جوابگو باشد، راه را برای رشد و پیشروی دولت و جامعه هموار سازد، یعنی به دولت و خلق تاجیکستان خدمت نماید. یعنی هدف اساسی ما در ملاقات امروزه از همین عبارت است. حکومت تاجیکستان علم را یکی از عامل‌های اساسی رشد کشور و عالمان را ذخیره بزرگ ذهنی جامعه دانسته با مقصد پیشرفت همه‌جانبه آن و بهتر گردانیدن شرایط اجتماعی کارمندان ساحه علم همه امکانیت‌ها را مهیا نموده است. طوری که در پیام نوبتی تاکید کرده بودم، رشد اقتصادیات و تقویت رقابتناکی آن به سهم سرمایه انسانی غیر امکان می باشد. با در نظر داشت اهمیت این مسئله، ما مقام و منزلت علم، عالمان و دانشمندان، اهل معارف و ضیایان ایجادکار را در جامعه از نگاه اجتماعی، معنوی و مالیوی دوره به دوره بلند برداشتیم. زیرا در جهان معاصر تنها کشورهای می توانند هستی خود را حفظ کرده رشد یابند که شهروندانشان دارای سطح بلند سوادناکی و معرفت و فرهنگ، علم دوست و دانشمند و صاحب هنر باشند. ما و شما دیده ایستاده ایم که امروز کشورهای مختلف دنیا بر پایه علم و دانش، اختراعکاری و استحصال و استفاده تکنیک و تکنولوژی های معاصر چگونه ترقی کرده ایستادند. حالا استفاده ذهن صنعی در جبهه‌های گوناگون حیات جامعه جهانی تا رفت گسترش پیدا کرده ایستاده است. به این معنی دستاورد عالمان نه تنها پیشرفت یک دولت و ملت را تکان می بخشند، بلکه می تواند مورد استفاده بشریت قرار گیرد. مثال عادی تلفن موبیلی که اختراع کرد، کل جامعه جهانی حالی تلفن موبیلی را استفاده می برد. اینترنت که اختراع کرد، ماشین های برقی یا واکسین هایی که
جان میلیون ها آدم ها را در حالت کووید 19 رهانید. بینید 4-5 کشور اختراع کردن، کلی جامعه جهانی از این استفاده کردن، بهره‌ور شدن. شما خوب می‌دانید که حکومت مملکت در شرایط بسیار مرکب اقتصادی و مالیوی سالهای 90 نه فقط همه مؤسسه‌های اکادمی علم‌ها و اکادمی‌های صحاوی را استوار نگاه داشت، بلکه در ساختار آنها ده‌ها پژوهشگاه و مرکزهای نوی علمی و تحقیقاتی را تأسیس داد. درباره کارهای طی بیش از 30 سال عملی نموده حکومت مملکت میخواهم بعضی رقمها را تکرار شود هم خاطر رسان نمایم. من همه تنقید را قبول دارم، لیکن تنقیدی عادلانه باشد. بعضا به نام عالمانی که شیشته کار دیگر ندارند، با جایی که خودشان سهمگزار باشند از بودجه دولت مبلغ میشوند، محاکمه حکومت و دولت را چی کار کرد؟ من اشاره به بعضا پلو همه را نمیگویم که چی کار کرد دولت و حکومت تاجیکستان پس 30 سال. بعضا نشان نام را میکنه، همه را نه. شما از من خوبتر میدونید. اولین و مهمترین کاری که ما انجام دادیم قطع جنگ و خونریزی، برقرار کردن صلح و آرامی، از کشورهای دور و نزدیک خارجی به وطن و محل زیستشان برگردانیدن بیش از 1 میلیون نفر گریزه‌های اجباری، تشکیل کردن شرایط ضروری زندگی برای آنها و برای ماندن روند برقرارسازی بعد جنگی بود. در سالهای 90 اکادمی کار و فریاد داشت. کدام عالم دانشمندی ما آزادانه به پژوهشگاه جای کاری خود تشریف که از چقدر هلاک گشتند مگر فراموش کردید؟ انجام دادن این کارها از حکومت مملکت سعی و تلاش پیگیرانه، زحمت بسیار سنگین شبانه روزی و خراجات بزرگ را طلب میکرد. 7-8 نفر تا معاون سروزیر مملکت برای صلح و وحدت ملی جانیساری کردند، کشته شدند از جانب خائنان ملت تاجیک، معاونان وزیران، رهبران بعض از ساختار و مقامات‌های نزد حکومت جمهوری. یعنی قریب 10 سال اول صاحب‌سالی با مخالفت و کشمکش‌های داخلی گذشت. تنها سال 2000 ما امکان پیدا کردیم که پس‌روی اقتصادی ملی را باز داشته به آغاز مرحله رشد وارد گردیم. یعنی بعداً به اقتصادیات را آوردیم از سال 2000. در این دوره وزنی تاریخی خلقمان ما فعالیت فلج شده همه شاخه‌های حاکمیت دولتی و مقامات حفظ حقوق را برقرار کردیم. ارتش ملی، قشون‌های سرحدی و دیگر ساختارهای حربی یعنی قوه‌های مسلح خود را عملاً در جای خالی تأسیس دادیم. قوه‌های مسلح تأسیس دادن، تشکیل کردن برای متخصص در کار پیش از همه. امروز قوه‌های مسلح مملکت صدها هزار برای مبلغ در کار، سر لباس در کار، انشاءات در کار. من دائما تکرار میکنم که از صفر شروع کرد. در زیر خیمه فرودگاه عینی در سالهای میبعد بنیاد از نوسازی راه‌های مملکت را آغاز کرده. بیش از 2000 کیلومتر راه‌های زمانوی، زیاده از 30 کیلومتر نقب‌های ماشین‌گذر و صدها پل نو بنیاد نمودیم و تاجیکستان 3 پارچه را به یک قلمرو واحد تبدیل دادیم.
6 ماه با ولایت مختار کوهستان بدخشان رفتن نمیتونست، یا ولایت سوق 6 ماه 3 پارچه بوده تاجیکستان. اینقدر راه ها بنیاد کردن، نقب ها بنیاد کردن که در زمان شوروی همین لایه ها را گفتن که این غیر امکان است. سیستم یگانه انرژتیکی مملکت را بنیاد کردیم که عموما متخصص های زمان پیش که نمیشه، ما جنوب شما را مفتاح پیوست کنیم. یک سبب بدبختی های جنگ شهروندی هم همین دور بودن مردم از یکدیگر هم بود. مردم که با یکدیگر رفت و آمد نداشت، معاشرت نمی کرد، راکی نباشه 6 ماه چه حاضر فای ندارد. من میبینم، من تعلیم میکنم، میبینم، شاهد هستم. مردم خیش تبار شده ایستاده است، کلین میگیرن، خیش تبار شده ایستاده، یار و رفیق شده ایستاده، رفت و آمد میکنن، از زیبایی های تاجیکستان بهره میبرن. ما در این مرحله برای تقویت زمینه های مادی و تکنیکی علمی وطنی مبلغ‌زاری را زیاد کرده به این مقصد 1,607,000,000 سومانی جدا نمودیم. ساختار اکادمی علم‌ها را مکمل گردانیدیم و سال 2020 آن را به اکادمی ملی علم‌ها تبدیل دادیم. در دوره صاحب استقلالی در ساحه‌های مختلف اقتصادی و اجتماعی کشور از جمله در ساحه علم و معارف از حساب بودجه دولتی و سرمایه خارجی بیش از 1,400 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی به مبلغ 36 میلیارد سومانی عملی کرده شد. حالا در مملکت همیشه بروزها باز 724 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی به مبلغ عمومی 152 میلیارد سومانی عملی شده ایستاده است که از این شماره 10 لایحه به ساحه علم روانه گردیده است. در این دوره سطح زندگی مردم کشور تدریجاً بهتر گردیده، نشان دهنده سطح کمبزاعتی از 83% سال 1999 تا 21.2% در سال 2023 کاهش داده شد. در دوره صاحب استقلالی دراز عمری میانه اهالی از 70 سال به 76.3 رسید، یعنی 76.3 سال، یعنی 6.3 سال زیاد شد. شماره اهالی مملکت از 5.5 میلیون نفر سال 1991 به حالت 1 ژانویه سال 2024 به 10.3 میلیون نفر رسید، یعنی قریب 2 برابر افزایش یافت. انا در همه جا با آن علمای تحلیلگر که وقتی تحلیل میکنه همون سال تولدت به یاد بیار چند میلیون اهالی داشتیم، چی استحصال میکردیم، حالا چند قدر شماره اهالی است و چی استحصال کرده ایستادیم. یک به یاد بیار. در 10 سال آخر افزایش شماره اهالی هر سال به حساب میآید 2.3% را تشکیل کرده ایستاده است که یکی از نشان دهنده‌های بلندترین به حساب می رود. حاضر همین خودی همین سال 2.6 2.4 2.5 را تشکیل می دهد. سالهای اول تا 3% هم بود. 250,000 حسابی میانه زیاد شده ایستاده. نشان دهنده‌های مذکور دلیل روشن و واضح بهتر گردیدن سطح و صفت زندگی مردمی کشور می باشند. اگر شماره مشتریان علاقه تلفنی سال 1991 همگی 277,000 نفر را تشکیل کرده باشد،
پس در سال 2024 شماره تنها مشتریان علاقه موبیلی به بیش از 6.7 میلیون نفر رسید. تنها در سال 2023 برای استفاده علاقه موبیلی از جانب اهالی مملکت 3.8 میلیارد سامانی خراجات شده است. اگر مردم مبلغ نداشته باشد قریب 400 میلیون دلار فقط گپ میزند، در کیسه هیچی نباشد تلفن میگیرد و 400 میلیون دلار میسپارد. حالا شماره استفاده برندگان شبکه اینترنت در کشور زیاده از 4.2 میلیون نفر را تشکیل می‌دهد. سال 1991 در کشور 53 مهمانخانه فعالیت داشت و حالا این رقم به 227 رسیده است یا 4.2 برابر زیاد گردیده است. در آغاز صاحب استقلالی در تاجیکستان همگی یک تشکیلات قرضی موجود بود. حالا این رقم به 63 رسیده است. اگر از جانب نظام بانکی کشور سال 1991 به مشتریان همگی 2.2 میلیون سامانی قرض داده شده باشد، سال 2023 این نشان دهنده قریب 19 میلیارد سامانی و تنها در 4 ماه اول سال جاری 6.6 میلیارد سامانی را تشکیل داده است. در زمان صاحب استقلالی 140,000 گکتار زمین از جمله 52,000 گکتار از حساب زمین‌های آبی با زیاده از 1,420,000 عائله کشور برای ساختمان منزل اقامتی تقسیم کرده داده شد. یعنی در مجموع بیش از 8,800,000 نفر ساکنان مملکت شرایط اقامتی خود را بهتر کردند. هر یک عائله تاجیک به حساب میانه از 6 نفر راست میاد. هر یک عائله برای حساب کنید زمین با 6 تقسیم کنید. در 70 سال تا زمان استقلال برای بنیاد منزل اقامتی همگی با 530,000 عائله 77,000 گکتار زمین جدا گردیده بود. ما غیر این 75,000 گکتار زمین به مردم تقسیم کرده دادم با نام خالی بین مردم. بسیار اعتراف است با زمین‌های با نام پرزیدنتی. در دوران استقلال در کشور 54,000 گکتار زمین‌های نو آبیاری گردیده. همزمان با این هر سال در میدان قریب 200,000 گکتار زمین آبی کشتی تکراری زراعت‌ها گذرانده شده ایستاده است. ما کشتی دویم، کشتی سوم و چهارم در رفته ایستادیم. این نبود زمانی گذشته. الان کمپنساسیون زمینی که ما دادیم با مردم در جایش حسابی هم زمین‌های نو از خود کرده شده و هم زیاده از 200,000 گکتار زمین‌ها کشتی دویم و سوم بعضن جاها با حاضر کشت 4 مراتبه حاصل می‌گیرند. یعنی شما از تامین بازار استعمالی گرچند 2 برابر اهالی زیاد شده باشد زمین همون زمین است. با برعکس اینقدر 173,000 گکتار مردم دادیم، 75,000 گکتار زمین‌های پرزیدنتی دادیم اهالی با. یکی بازار استعمالی تامین است. حالا خودی نانم قریب 60% تامین شده ایستاده است از استحصال وطنی. استحصال برنج باشد قریب 90%. استحصال وطنی تامین کرده ایستاده است اهالی. هموطنان عزیز ما خوب در یاد دارند که سالهای وزنین 90 عصر گذشته ما با مقصد پیشگیری کردن خطر گرسنگی 75,000 گکتار زمین را با مردم تقسیم کرده دادیم. این قطعه زمین که نام زمین پرزیدنتی را گرفتند در پیشگیری نمودن خطر گرسنگی واقعا نقش کلیدی را اجرا کردند. در زمان شوروی تا سال 1991 در تاجیکستان همگی 358 کارخانه صنعتی با 33,000 جای کاری فعالیت داشت. طی سالهای صاحب استقلالی
عملی سازی نقشه و برنامه‌های رشد ساحه صنعت امکان داد که در کشور بیش از 3500 کارخانه صنعتی با 88,000 جای کاری ساخته به استفاده داده شود. تکستیل یک کار میکند، همین را میبینیم، زواد الکتروکیمیایی آوان میبینیم، میگیم کار نکرده ایستاده است. لیکن این تکنولوژی ها دیگر مال و محصولاتش به بازار جهانی نمیرود، در همسایه نمیگیرند. اینا فرسوده شدند، از بین رفتند. مثلا ساحه صنعت سبک قریب هر سال تغییر می‌یابد، پیش می‌رود. در ساحه صنعت سبک یک کارخانه صنعتی سبکی که در ناحیه دنگره بنیاد شده 65,000 تن پختر کار کرد می‌کند تا متاع تیار، محصولات تیار رفته ایستاده است. از پخته کار کرده می‌شود تا رشته رنگ و بار کردن متاع که بسیار کارخانه‌های دوزندگی مملکت حالا از آنجا متاع گرفته ایستادند، هم در خود کارخانه استحصال محصولات صنعتی خودی نساجی برآ مانده 90% به صادرات، 100% قریب به صادرات رفته ایستاده است. 1,500 قریب 2,000 جای کاری. در اکثریت شهر و ناحیه‌ها ما حاضر همین پارک‌های صنعت سبک بنیاد کرده ایستاده ایم. البته با جلب سرمایه و سرمایه‌گذار از بودجه دولت نمی‌شود دیگر. با مقصد رسیدن به اقتصاد استقلال انرژتیکی و استفاده ثمربخش نیروی برق در دوران صاحب سلالی 287 نیروگاه برقی آبی خرد و بزرگ 1,500 کیلومتر خط‌های انتقال برقی بلند شده، 50 زیرایستگاه بلند شدت برقی با مبلغ عمومی 86 میلیارد سومانی بنیاد و تجدید کرد که در نتیجه 75% زیرساختار انرژتیکی کشور از نوسازی کرده شد. دوستان عزیز، اگر نمی‌کردیم این روز عموماً بی برق می‌ماندیم. ما خط‌های بلند شدت داخلی را پوره از نو کرد. تمام ایستگاه‌های برقی بزرگ خرد حتی تا دهات مملکت از نو، چون که 60-70 سال خدمت کردند، دو مهلتی از نو تجدید کردیم. از جمله نیروگاه‌های برقی آبی سنگتوده 1، سنگتوده 2، پامیر 1، تاجیکستان و مرکزی برق گردی در شهر دوشنبه ساخته به استفاده داده شده. نیروگاه سربند پوره تجدید گردید. 132 میلیون دلار را پوره نیروگاه سربند از نو تجدید کرده شد. علاوه بر این کارهای تجدید و برقرارسازی پوره نیروگاه‌های نارک و قیراقم اینچنین بنیاد نیروگاه سبزار با ما را ادامه دارد. در یک نیروگاه برقی آبی نارک برای تجدید آن 750 میلیون دلار امروز ما جلب کردیم. 50% همین گرانت است. نیروگاه برقی آبی قیراقم پوره با جلب گرانت امسال ما فکر میکنم تا سال دیگه تمامی تا آخرین متال های آنها پوره از نو کرده می شود با تکنولوژی حاضر زمانی پیشرفته جهانی که باز 10 سالها 100 سالهای دیگر برای مردم تاجیکستان خدمت خواهد. یعنی در این دوره بیش از 2000 مگاوات اقدارهای انرژتیکی علاوگی به استفاده داده شدند. استحصال نیروی برق از 17 و از 6 میلیارد کیلووات ساعت در سال 1991 به 21 میلیارد و 860 میلیون کیلووات ساعت در سال 2023 یا بسیار از 2% افزایش یافت. ما بعضا میشنویم سر و صدا که کی استقلالیت انرژتیکی اهالی 2 برابر زیاد شد، استعمال هم 2 برابر زیاد می شود. خانه ساخته ایستادیم، خلادین کاندیسنر نداشتیم، حالا یگان خانه به کاندیسنر به خلادین نیست. طلبات هم 2 برابر 3 برابر زیاد است. این یک. شماره کارخانه‌های صنعتی گفتیم جای کاری
اینا به برق نمیشود. البته وظیفه حکومت دولت است هرچی زودتر ما نیروگاه برقی آبی راغون به ایستاد دادیم. همین را گفتنی هستم که نیروگاه برقی آبی راغون بسیار تکنولوژی ساختمانش مشکل است، لیکن امروز در بنیاد نیروگاه قریب 17,000 ساختمانچی کار میکند، 3,500 تکنیکا. یک چیزش شما درک کنید که غیر پسنسایی که وی دارد و سد یعنی خودی پلاتینا دیگر همه انشاءات در زیر زمین است. این بدانید چقدر اقتدار. من خودم در حیرت ماندم بعضا حالاتها وی بشنیدم که آیا ما میتوانستیم بنیاد کرده یا نه. از 17,000 99% ساختمانچیان و کارمندان انژینر تکنیکی که در نیروگاه زحمت کشیده ایستادند متخصصان و کارگران خود تاجیک است. این نیروگاه برای 1 سال و 2 سال نیست، برای 100 سال ها. از لحاظ دیگر که ما از لحاظ تکنولوژی سرعت آن را تیزاندن وی نمیتوانیم، چون که باید ویران نکنیم. اگر کمتر متخصص عالمی دانشمند باشد درک میکند، میفهماند که این برای چی. چند سال وی کردیم؟ 7 سال مجبور بودیم که با تمام اینستیتوت‌های بین المللی کار و فعالیت کنیم و بانک جهانی از اکسپرتیز بی‌طرف این را پیشنهاد کرده، سنجیده برآمدند که این لایحه را عملی کردن ممکن است. از بودجه ساخته ایستادیم تا امروز. سال 1991 در حدود تاریخشان همگی 216,000 ماشینی صبورو به خیر گرفته شده بود از ژیگولی بالا. این شماره نقلیات در 70 سال در ظرف سالهای صاحب‌استقلالی با کشور بیش از 1 میلیون ماشین صبورو وارد شده است. اگر سال 2000 حجم پس‌اندازهای اهالی در نظام بانکی همگی 93 میلیون سومانی را تشکیل کرده باشد، حالا این نشان دهنده به 20.4 میلیارد سومانی رسیده است، یعنی 219 برابر زیاد شده است. اگر سال 1992 با ساحه علم همگی 58,000 سومانی مبلغ روانه گردیده باشد، در سال 2023 با این ساحه 180 میلیون سومانی جدا گردیده. در بودجه سال 2024 زیاده از 225 میلیون سومانی پیش بینی کرده شده است. ما با مسئله معارف و علم توجه اولین درجه داده در دوام بیش از 30 سال صاحب‌استقلالی زیاده از 3900 مؤسسه تحصیلات عمومی از جمله مؤسسه‌های تیپ نو یعنی گیمناز، لیسه ها، لیسه و کالج، اینچنین دانشگاه و دانشکده بنیاد کردیم. تا زمان استقلال در کشور 13 مؤسسه تحصیلات عالی با 65,000 دانشجو فعالیت داشت. حالا این رقم مؤسسه و شماره دانشجویان آنها به زیاده از 220,000 نفر رسیده است. یعنی هم شماره مکتب‌های عالی و هم شماره دانشجویان آنها قریب 4 برابر افزوده است. یکی این حال هم کم. به صفت البته در مدی اول دقتی ضروری اولین درجه داده مونده کن، لیکن حالا با در نظر داشت افزایش یافتن اهالی حالا هم این کم است. با دستگیری حکومت مملکت از سال 2001 تا سال 2019 در ساختار اکادمی ملی علم‌ها با راهی از نو تشکیل دهی مؤسسه‌های نوی علمی و تحقیقاتی، پژوهشگاه‌های مسائل آب، هیدروانرژی و اکولوژی، اقتصاد و دموگرافی، فلسفه، سیاست شناسی و حقوق، اگنتی امنیت یادرایی و رادیاسیونی، مرکز علمی خطلان، مرکز سیناشناسی در نزد پژوهشگاه فلسفه، سیاست شناسی و حقوق تأسیس داده شدند. همچنین تأسیس پژوهشگاه آموزش مسائل دولت‌های آسیا و اروپا، مرکز میراث خطی، مرکز اینواسیونی رشد علم
و تکنولوژی‌های نو، مرکز تحقیقات تکنولوژی‌های اینواتسیونی و مرکز آموزش پیریک‌های تاجیکستان از جمله دستاوردهای همین دوره میباشد. حالا اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان عضو برابر حقوق 10 مؤسسه با نفوذ علمی جهانی میباشد. در این مرحله ساختار اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان نیز تکمیل داده شده، شماره بحث‌های کاری زیاد کرده شد. سال 2003 در نزد این اکادمی مرکز علمی کشاورزی پامیر و سال 2020 مرکز جمهوری علمی و تحقیقاتی پیله‌پروری را تأسیس دادیم. کارهای تا امروز عملی گردیده گواهند که از روزهای اول تشکیل دولت صاحب اسلام علم و معارف در سیاست حکومت مملکت موقع محوری داشته، عالمان و محققان و آموزگاران و زیایان نیروی سازنده و پیشبرنده همه ساحه‌های حیات کشور می باشند. از جمله عالمان کشور در تهیه حجت مهم دولتی استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 سهم ارزشمند گذاشتند. عالمان ما من بعد نیز باید برای رسیدن به هدف‌های استراتژی دولت، تأمین رشد باثبات مملکت، پیشرفت ساحه‌های مختلف آن، خصوصاً تشکیل کارخانه‌های استحصالی، تأسیس جایهای کاری، بلند برداشتن سطح زندگی مردم و پس کردن شدت مهاجرت مهنتی سهمگذار باشد. اجرای این کارها وظیفه تنها حکومت نیست، بلکه در این روند عالمان زیایان کشور نیز باید پیش صف باشند. نظارتچی نشویم. استقلال دولتی شرایط فراهم آورد که تحقیق علمی، دستاوردهای مادی و معنوی، میراث فرهنگی و تاریخ کهن‌بنیاد تاجیکان وسعت بی‌سابقه پیدا کرده. ملت تاجیک در عرصه بین المللی همچون ملتی تمدنساز و فرهنگسالار، ایجادکار و صاحب علم و علمپرور و شهرساز و شهرنشین معرفی گردد. قابل ذکر خاص است که در این دوره یک سلسله تشبس‌های تاجیکستان مربوط به حل مسائل گلوبالی آب و اقلیم از جانب جامعه جهانی دستگیری یافته، دایر به عملی نمودن آنها قطعنامه‌های داخلدار مجمع عمومی سازمان ملل متحد قبول گردیدند. حالا 10 ساله آب برای رشد استوار در تمام دنیا با پیشنهاد تاجیکستان عملی گشته است. اعلان شدن روز حفظ پیریک‌ها با تشبس تاجیکستان، فاند برای حفظ پیریک. تشبس آخران تاجیکستان دایر به اعلان کردن روز فوتبال هم. این هم باعث افتخار است. اگر بینیم فوتبال تمام دنیا است، لیکن روز ندارد. این روز با پیشنهاد پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان و آسیای مرکزی، یعنی پیشنهاد تاجیکستان، یعنی تاجیکستان در عرصه بین المللی این روز علاقه نه که میشناسند، احتراف و احترام میکنند. برای نقش ارزشمند در رشد علم، معارف و فرهنگ، تحکیم رابطه‌های علمی بین المللی و انجام دادن کارهای مشترک علمی و تحقیقاتی، بیش از 40 نفر عالمان اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان از طرف تشکیلات و سازمان‌های با نفوذ جهانی با جایزه و عنوان‌ها و مکافات‌های بین المللی سرفراز گردانیده شدند. از طرف حکومت مملکت برای سهم ارزنده در اقتصادیات، علم، فرهنگ، ادبیات، فعالیت با ثمر دولتی، جمعیتی و ایجادی تا امروز صدها نفر عالمان کشور با جایزه ها، عنوان ها و مکافات های دولتی
قدردانی گردیدند. در برابر این باید گفت که با وجود دستگیری و توجه دائمی دولت و حکومت نتیجه کار عالمان و ساختارهای ساحه علم پاسخگوی طلبات زمان نیست. امروز سهم علم وطنی در مجموع محصولات داخلی کشور همگی 0.1% را تشکیل می‌دهد که این نشان دهنده عموماً قانع کننده نیست. از این رو حکومت مملکت وظیفه دارد فعالیت ثمره‌بخش ساحه علم را طلب نماید و اجرای چاره‌بینی‌های به این مقصد روانه شده را تحت نظارت قطعی قرار دهد. از این لحاظ تأکید می‌نمایم که ضرورت اصلاحات جدی از جمله تجدید ساختاری اکادمی ملی علم‌ها و مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی آن به میان آمده است. حکومت مملکت را ضرور است که با تأسیس کمیسیون با صلاحیت تحلیل همه‌جانبه فعالیت همه زیرساختارهای اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی از جمله انشاءات و زمین‌های از دوران گذشته در توازن این ساختارها باقی مانده را انجام دهد. جهت تأمین نمودن فعالیت ثمره‌بخش آنها خصوصاً توسط کم کردن خراجات برای نگهداری تجهیزات نادرکار و از این حساب با تکنولوژی‌های زمانوی تأمین نمودن آزمایشگاه‌های موجوده و تجدید پایه اطلاعاتی تحقیقات علمی باید پیشنهادهای مشخص منظور کرده شود. تأکید می‌سازم که سطح نسبتاً پست ثمره‌ناکی فعالیت کارمندان اکادمی ملی علم‌ها یکی از مسائل تشویش آور ساحه علم کشور میباشد. تحلیل حسابات اکادمی طی سالهای 2021 و 2023 نشان می‌دهد که از جانب قسمی از اعضای وابسته و پیوسته و دیگر کارمندان علمی در این مدت یگان تحقیقات مشخص علمی انجام داده نشده است. تهیه نشدن سند دخلدار آید به معیارهای ارزیابی کردن ثمره‌ناکی فعالیت مؤسسه‌های علمی و کارمندان آنها یکی از سبب‌های این پدیده نگران کننده محسوب می‌شود. بنابراین وزارت معارف و علم، اگنتی نظارت در ساحه معارف و علم، اکادمی ملی علم‌ها، اکادمی علم‌های کشاورزی، کمیسیون عالی اتستاسیونی و دیگر ساختارهای مربوطه وظیفه دار کرده می‌شوند که با تأسیس گروه کاری در مهلت 3 ماه دایر به این مسئله پیشنهاد مشخص منظور نماید. یعنی تجدید ما به شرایط زمان امروزه که کار کردن هم برای عالم سبکتر و آسانتر باشد، هم برای حکومت، هم برای رشد اقتصادیات و اجتماعیات دولت به خلق تاجیکستان خدمت کرده تواند. حاضرین گرامی، مبلغ‌زاری و هوسمندسازی‌های دیگر دولتی برای ساحه علم یکی از مسائل اساسی میباشد که حکومت مملکت با آن توجه همیشگی ظاهر می‌نماید و آن را با در نظر داشت امکانیت‌های بودجه سال به سال زیاد کرده ایستاده است. چنان که بالاتر ذکر گردید، مبلغ‌زاری ساحه علم تنها در سال 2024 به 225 میلیون سومانی رسانیده شد که نظر به سال 2023 45 میلیون سومانی زیاد می باشد. معاش میانه کارمندان اکادمی ملی علم‌ها سال 2023 همگی 45 سومانی بود و سال 2023 به 2438 سومانی رسانیده شد. یعنی قریب 54 برابر افزایش داده شد. از ماه ایول در برابر دیگر ساحه معاش کارمندان علم باز 40% دیگر زیاد کرده می شود. با وجود این
به ساختار و مقامات داخلدار سپارش داده می شود که جهت تطبیق نشان دهنده های استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 کار را به مقصد تا آخر مهلت استراتژی به 1.5% مجموع محصولات داخلی رسانیدن حصه خراجات عمومی به ساحه علم تقویت باشد. ما به خاطر هوسمندگردانی عالمان و پیشرفت علم و معارف در کشور عنوانهای فخری ارباب علم و تکنیکی تاجیکستان و کارمندان شایسته تاجیکستان را تأسیس داده ایم. به زمین جایزه پرزیدنت تاجیکستان در ساحه معارف، جایزه های دولتی به نام ابو عبدالله رودکی، به نام ابو علی ابن سینا در ساحه علم و تکنیکا، جایزه دولتی برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعی و ریاضی، جایزه های دولتی به نام اکادمی باباجان غفوروف، به نام اسماعیل سامانی برای عالمان جوان تأسیس داده شدند. حالا ده ها هزار خوانندگان و دانشجویان کشور نمودهای گوناگون استیپندیا از استیپندیای پرزیدنتی تا استیپندیاهای رئیسان ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها را می‌گیرند. همه تدبیرهای ذکر گردیده دلیل غمخواری و دستگیری دولتی نسبت به اهل علم و معارف بوده. حالا به دریافت استعدادها و دستاوردهای نوی علمی مساعدت کرده ایستادند. ما سال 2022 قانون درباره تجارت کنانی نتیجه های فعالیت علمی و تکنیکی را قبول نمود. تطبیق قانون ذکر شده می تواند وضع مبلغزاری ساحه علم را به مراتب بهتر گردانیده با هرچی بیشتر عملی شدن دستاوردهای علم در استحصالات مساعدت نماید. اما تحلیلان نشان می‌دهند که هنوز راه واسطه تطبیق ثمرناک قانون تهیه نگردیدند و قسم زیادی عالمان و اختراعکاران ما دایر به ماهیت آن معلومات کافی ندارند. در مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی و تحصیلات کسبی روند رابطه علم با استحصالات و در عمل تطبیق نمودنی دستاوردهای عالمان و اختراعکاران به طلبات امروزه جوابگو است. سطح پست همکاری مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی با صاحبکاران، شریکی دولت و بخش خصوصی در کارهای علمی و تحقیقاتی و تجربه‌ای و کنسترکتوری، جاری نگردیدن مکانیزم تجارت کنانی نتیجه‌های تحقیقات علمی و نوآوری‌ها، علاقه سستی بین صاحبی در پیشبرد تحقیقات در اساس قانون‌های بازاری از جمله کمبودی‌ها در این سبب به حساب می‌رود. تا حال واردات مال‌های نیاز اول به کشور زیاد بوده، سالانه بیش از 17 میلیارد سامانه یا 25% حجم عمومی واردات را تشکیل می‌دهد و علم وطنی به تغییر دادن چنین وضعیت تاثیرگذار نیست. در رابطه با این خاطر نشان می‌نمایم که تأسیس ساختار علاوه اگنتی اینواسیون و تکنولوژی‌های رقمی نزد پرزیدنت مملکت باید بر روند پیوند علم با استحصالات و رشد فعالیت اینواسیونی تکانی جدی باشد. فعالیت این ساختار باید بر رشد، تنظیم و دستگیری دولتی فعالیت اینواسیونی و تهیه مکانیزم تطبیق آن روانه کرده شود. وزارت‌های عدلیه، مالیه، صنعت و تکنولوژی‌های نو، رشد اقتصاد و سودا، معارف و علم، اگنتی اینواسیون و تکنولوژی‌های رقمی، اکادمی ملی علم‌ها، اکادمی علم‌های کشاورزی، مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی و ساختارهای مربوطه را ضرور است که جهت تهیه صنعت‌های زیرقانونی، بنیاد زیرساختار ضروری و تطبیق ثمربخش قانونی ذکر شده چاره‌های داخلدار ارزش. حاضرین محترم، حالا در کشور قریب 5900 نفر کادرهای دارای درجه و عنوان علمی فعالیت می‌نمایند که
886 نفر یا 15.5% آنها دکتر علم، از این 146 نفر یا 16% زنان، 4800 نفر نامزد علم و 158 نفر دکتر از روی اختصاص می باشد. تا زمان صاحب استقلالی در کشور 3300 نفر کادرهای دارای درجه و عنوان علمی از جمله 229 نفر دکترهای علم و 3074 نفر نامزدهای علم فعالیت می‌کردند. یعنی در دوره صاحب استقلالی شماره کادرهای دارای درجه و عنوان علمی 1.8 برابر، از جمله دکترهای علم قریب 4 برابر و نامزدهای علم 1.6 برابر زیاد گردیده است. تأکید می‌سازم که این نشان دهنده ها هنوز قانع کننده نیستند. در کشور وضع تیار کردن عالمان جوان از روی اختصاص‌های زلزله شناسی، انرژتیکا، گیولوژیا، معماری، تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمونیکاسیونی، متالورگیا، بیولوژیای مولکولی، ژنتیکا، سلکسیا، بیوتکنولوژیا، بیوخیمیا و اکولوژیا با تقاضای زمانه جوابگو نیست. ما اینچنین با عالمان و متخصصان علم‌های ویروسولوژی، ایمونولوژی، ژنتیک طبی، منطق و متدولوژی علم، سوسیولوژی یعنی اجتماعی شناسی، حقوق بین المللی، تاریخ و نظریه زبانشناسی، دموگرافیا، جغرافیا و یک قطار علم‌های دیگر نیاز دارد. با در نظر داشت چنین وضع جلب جوانان به علم و اختراعکاری در پیشبرد سیاست ساحه علم در مملکت یکی از وظیفه‌های اساسی و ضروری به شمار می‌رود. محض به همین خاطر ما بر رشد بامرام ساحه معارف و دریافت شخصانی که تحقیقات ارزشمند علمی انجام داده می‌توانند اعتبار اولین درجه و دائمی داده ایستاده‌ایم. اما در این سمت یک چند عامل نگران کننده وجود دارد. مثلا امروز در بعضی ساحه‌های علم بخصوص در ساحه علم‌های جامعه شناسی کارمندان کلانسال اکثریت را تشکیل می‌دهند که اصلاً این پدیده منفی نیست. زیرا رسیدن به کمالات ذهنی و علمی سالهای طولانی آموزش و تحقیق را طلب می‌کند. اما در برابر این ما شاهد دستگیری نیافتن جوانان از جانب عالمان و دانشمندان کلانسال و کم توجهی نسبت به تلاش‌های آنها برای نائل شدن به نتیجه‌های بلند علمی است. در اینجا سوال به میان می‌آید که برای چی بعضی استادان و عالمان نامدار ما در مدت بیش از 50 سال فعالیت علمی خود اقلاً 4-5 شاگرد سزاوار تربیت نکردند. به عقیده من ادامه دادن مکتب استاد و شاگرد در همه کسب و کارها و مخصوصاً در ساحه علم قرض می باشد که آن را هر یک عالم سابقه دار و صاحب تجربه در نزد شاگردان خود باید ادا نماید. فراموش نباید کرد که این عنعنه در تاریخ خلق ما سابقه طولانی دارد. ما همیشه میگوییم که پیوند نسل‌ها را باید حفظ کنیم و ادامه دهیم. رسم دنیا همین است که هیچ کس در زندگی و منصب ابدی نیست و کسی حتما جایگزین کسی دیگر می شود، از جمله شاگرد به جای استاد. از این لحاظ به جای دستگیری کردن جوانان نسبت به آنها کوتاه‌بینی و تنگ نظری ظاهر نمودن کاری تماما نادرست می باشد. در رابطه به این خاطر نشان می نمایم که در ارزیابی فعالیت علمی هر یک عالم و مخصوصاً دکتر علم دو معیار باید اساسی و اصلی باشد. اول،
نتیجه های تحقیقات او که پاسخگوی نیازهای رشد اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشورمان باشد و دوم تربیه کادرهای جوان که به سهم گذاشتن در رشد علمی کشور قادر باشد. همه اهل نشست خوب می‌دانند که تربیه کادرهای صاحب معرفت و دانشمند و علم دوست یکی از مسائل مهم در سیاست پیشگرفته دولت ما میباشد. ما همه ساله به حساب می‌آوریم بیش از 10,000 نفر جوانان را برای ازخودکنی علم و دانش‌های معاصر و آموزش زبان‌های خارجی و دانشگاه و دانشکده‌های بانفوذ ممالک دیگر می‌فرستیم و حالا شماره عمومی آنها بیش از 40,000 نفر را تشکیل می‌دهد. خوب است. من میپرسم تجربه کشورهای دیگر، حتی کشورهای ابرقدرت همسایه دیگر بزرگ صدها هزار همون شاههایی که سمتهایی که در بعضی ماده تکنیکی در خود دانشگاه و دانشکده‌های داخل ندارند. من محترم رهبران دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت، اهل علم، کارمندان وزارت علم و معارف، همین از وظیفه ما که سطح صفتی تعلیم را در دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت به درجه سطح بین المللی برآوریم. نه اینکه به خارج تنها از ما روند، از دیگر کشورها به کشور ما نیز وارد. این وابسته است به صفت تعلیم و تربیت. سطح تیار کردن کادرها متخصص، اما سنجش وضع تیار کردن کادرهای علمی در پژوهشگاه متماتیک اکادمی ملی علم‌ها معین نمود که از سال 2018 تا سال 2023 در این مؤسسه 18 نفر به دکترانتورا از روی اختصاص از حساب بودجت و 1 نفر به طور شرطنامه‌ای قبول کرده شده است. ولی از شماره عمومی ختم کردگان تنها 2 نفر دکتراند رساله علمی خود را حمایت کرده است. سبب در مهلت معین شده حمایت نگردیدن رساله‌های علمی اگر از یک طرف به طور ثمرناک فعالیت نکردن خود دکترانتا باشد، از جانب دیگر بی‌مسئولیتی رهبران علمی آنها میباشد. در این سمت حالت‌های سوء استفاده از وظیفه نیز جای دارد. از 19 نفر دکترانتای قبول گردیده رهبری 8 نفر آنها را سابق دیرکتور پژوهشگاه متماتیک به ذمه گرفته است، ولی یگان نفر آنها رساله علمی خود را حمایت نکردند. چنین مناسبت نسبت به تیار کردن کادرهای علمی در دیگر پژوهشگاه و مرکزهای اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی نیز دیده می‌شود. مثلا در پژوهشگاه چاره‌داری و چاره‌گاه اکادمی علم‌های کشاورزی از سال 2019 تا امروز 16 نفر دکتران از روی اختصاص از حساب بودجت قبول کرده شده است، اما تا امروز یگان نفر رساله علمی خود را حمایت نکرده است. در 10 سال اخیر به پژوهشگاه مسائل امنیت بیولوژی و بیوتکنولوژی اکادمی علم‌های کشاورزی 28 نفر اسپیران و 10 نفر عنوانجو قبول گردیده است. لیکن در این مدت از 38 نفر همگی 3 نفر رساله علمی خود را حمایت کرده است که تشویش آور می‌باشد. در پژوهشگاه خاکشناسی در 10 سال اخیر 13 نفر دکتراند از روی اختصاص قبول شده است، ولی تا حال یگان نفر رساله علمی خود را حمایت نکرده است. این بسیار مهم. خاکشناسی من در وقت رهبر خواجگی بودنم در همین پرابلم گرفتار شده بودم. زمین‌ها از خود کرده شدن، زیاده از 1000 گکتار را ما را مجبور کردن امضا کنم. همون زمین روی قبط حاصلخیز را بردن در پسخمیا ریختن، گچ برآمد، گچ سفید. چیزی که کشت میکنی، نه اینکه پخته، پخته که عموما کشت کرده نمیشه. همین قدر سبز میشه، سرخ میشه. حالی ما باغ بنیاد میکنیم. کی ترکیب خاک سنجیده است؟ کدام عالم؟
مساحت زمین و استруکتورای خاک سنجیده برآمده است که در اینجا چی نمیرسد، چی پرورش کرده ممکن، چی کرده ممکن نیست. یعنی بسیار مهم است. حتی ساید چرواداری هم از آن ذات پروری نیست. تا حاضر از خارج آوردی سو هم زیراتکاری، تخمی‌های رسلی پروری، هم کارتوشکا پروری، هم چرواداری از خارج آوردی سو، اساساً از خارج. محترم نمایندگان و کارمندان مؤسسه‌های علمی، خصوصاً راهبران علمی، عنوانجویان و اسپیرانت‌ها و دکترانت‌ها، با در نظر داشتی وضعی که گفته شد، من از شما میپرسم که چنین مناسبت علم تاجیک را به کجا میبرد؟ این گونه خنک نظری نسبت به تیار کردن کادرهای علمی میتواند در آینده عاقبت‌های بسیار ناگوار از جمله پست گردیدن سطح معرفت را در بین جامعه به میان آورد. علاوه بر این تاکید می‌سازم که مبلغ‌های بودجه بی‌حساب و بی‌آخر و بی‌نظارت نیستند. بنابراین از رهبران مؤسسه‌ها و رهبران علمی قطعاً طلب می‌نمایم که با فارغ‌بالی و بی‌مسئولیتی، خصومت شخصی، روی خاطر بینی، ناتوان بینی نسبت به یکدیگر و رقابت ناسالم میان مؤسسه‌های علمی کشور هر چیز زودتر خاتمه بخشند. پس از پاسخوری شوروی اکثر کشورهای به ما نزدیک اکادمی خود را یا برهم دادند یا به نهادهای جمعیتی تبدیل دادند. ما برعکس با وجود شرایط وزین و آن سالها مؤسسه‌های علمی و اکادمی علم‌ها را نگاه داشتیم، دستگیری کردیم و دستگیری کرده ایستاده‌ایم. اما در جواب این همه غمخواری‌ها بعضاً مناسبت و رفتار بسیار تشویش آور را مشاهده می‌کنیم. بخصوص موقع شهروندی بعض عالمان و دانشمندان ما بسیار نگران کننده می‌باشد. بی‌طرفی گاه تنقیدهای بی‌اساس، ناراضگی دائمی، ایجاد اغوا در جامعه و مانند اینها به عادت بعضی‌ها تبدیل یافته است. فراموش نباید کرد که یکی از سبب‌های جنگ شهروندی سال‌های 90 عصر گذشته محض همین گونه بی‌طرفی و خصومت، بی‌پروایی و حتی دستگیری قوه‌های غیر قانونی از جانب بعضی عالمان و دانشمندان و زیایان اصالت باخته بود. جابجاگذاری متخصصان باز یک مسئله دیگری مهم در فعالیت مؤسسه‌های علمی محسوب می‌شود. مثلا در مرکز آموزش پیریاک‌ها از زمان تأسیس یابیش یگان متخصص سمت پیریاک شناسی به کار جلب نشده است. اکثر کارمندان این مؤسسه حتی اختصاص نزدیک به این سمت را ندارند. چگونه میشناسید؟ هم پیریاک جاش ایستاده است. همین خیلی راستای با اخبارات‌های وی میگرند کم شده است، یک سانتیمتر آب شویست زیاد شده است، دیگر شده است. تمام از کمبودی‌های ذکر گردیده چنین خلاصه برمی آید که جابگذاری کادرها در مؤسسه‌های اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی قانع کننده نیست و هنگام پیشنهاد تأسیس این یا آن ساختار علمی مسئله تامین بودن آنها با متخصصان صاحب به نظر گرفته نمی شود. از این لحاظ دستور داده می شود که اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی برای اشغال وظیفه‌های علمی آزمون غیر نوبتی اعلان نمایند و قبول داوطلبان را با جلب متخصصان صاحبی برآمانند. معاون سروزیر مملکت سرپرست صاحب و یاردمچی پرزیدنت آید با مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه وظیفه دار کرده می شوند که این مسئله را زیر نظارت قطعی قرار دهند. سال 1960 با مقصد حل مسائل مهم بیماری‌های عضوهای هاضمه در هیئت اکادمی علم‌های تاجیکستان پژوهشگاه گاستروانترولوژی تأسیس داده شده بود. سال 2009
در نزد وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی اکادمی علم‌های طب تأسیس داده شده. پژوهشگاه از تابعیت اکادمی علم‌ها و ساختار وزارت مذکور گزارده شد. ولی اکادمی علم‌های طب با سبب نائل نگردیدن به دستاوردهای نظررس سال 2020 برهم داده. سال 2021 به ساختار اکادمی ملی علم‌ها وارد کرده شد. امکانیت‌های وسیع کشور ما در سمت رشد صنعت داروسازی، سیاحی، طبابتی، بخصوص پاندمی کووید 19 ما را بار دیگر وادار می‌سازد که از هر وقت دیگر به مسائل انسان و سلامتی او اهمیت جدی ظاهر نماییم. خاطر نشان می‌نمایم که برای دولت ملت سالم در کار است و برای ملت سالم طبیبان بلند اختصاص ضرورند. از این رو به دستگاه اجرایی پرزیدنت دستور داده می شود که گروه کاری با صلاحیت تأسیس داده در مدت 3 ماه مسائل وابسته به دیگر باره تأسیس دادن اکادمی علم‌های طبی را بررسی نماید و سندهای دخلدار را در این خصوص با حکومت مملکت پیشنهاد سازد. اکادمی ساحه طب را که اگر برقرار کردیم، ما عالمان پژوهشگاه هستند کار و فعالیت آنها را به نظام و تکنولوژی حاضر زمان تامین کردیم، متخصص تیار کرده مانده. حالا هستن متخصصان ما علاقه جراحی خیلی ویران میکنند، شماره به خارج رفتن مریضان کمتر شده است. ما تکنولوژی اصلا حاضر زمان وارد کرده شدیم در ساحه طب. متخصص نیست، متخصصی که همین تکنولوژی طب را استفاده برد. دو دانشکده عالی طب ختم میکنن، بیشترشون سطح کسبیشون بسیار پست است. حاضرین ارجمند، رشد معرفتناکی اهالی، توسعه تفکر و جامعه علمی و جلب بیشتر جامعه علاخصوص نورسان و جوانان با علم آموزی که بنیاد آن را علم‌های طبیعی و ریاضی تشکیل می‌دهند، وسیله اساسی پیشگیری کردن خرافات، افراطی شوی، ظاهر پرستی دینی و گراییدن به غایه‌های ارتجاعی می‌باشد. با این مقصد ما سالهای 2020 و 2040 را 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان کرده. در این زمینه 4 سند دخلدار قبول نمودیم. در زمینه این اقدام از جانب وزارت ادارای مسئول یک قطار تدبیرهای راه اندازی گردیدند که به بالاروی تفکر تکنیکی جوانان، جلب جامعه به آموزش علم‌های طبیعی و ریاضی و تحکیم زمینه مادی و تکنیکی مؤسسات تعلیمی مساعدت می‌نماید. با وجود این تاکید می‌سازم که کار دایر به تطبیق ثمره‌بخش سندهای ذکر شده باید به طور جدی وسعت بخشیده شود. جهت رسیدن به هدف‌های استراتژی آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی و ریاضی در ساحه معارف و علم، نوسازی محیط تعلیم علمی و تحقیقاتی در ساحه آموزش و رشد فن‌های طبیعی و ریاضی ادامه دارد. ولی در برابر این اجرای استراتژی مذکور به طلبات جوابگو نبوده، یک قطار تدبیرهای مهم از جمله کارکرد زمینه‌های معیاری حقوقی، جهت تأسیس و رشد زیرساختار اینواتسیونی در ساحه معارف و علم، تشکیل ساختارهای اداره‌کنی ساحه و آماده کردن نسل نوی کادرها با تخصص عالی از فن‌های طبیعی و ریاضی قانع کننده نیست. همچنین نقشه چهارمینه‌های استراتژی مذکور برای سالهای میانبرده که باید سال 2023 تهیه می‌گردید هنوز آماده نشده است. وزارت معارف و علم و اکادمی ملی علم‌ها را ضرور است که سبب‌های اجرا نگردیدن کارهای به نقشه گرفته شده را معین نموده، جهت اصلاح کمبودی‌های جای داشته
و تطبیق با صفت و سریع قرارهای حکومت مملکت در این سمت چاره‌های مشخص اندیش. ما جهت هوسان نمودن نورسان جوانان با آموزش علم‌های طبیعت شناسی و ریاضی آزمون جمهوری علم فروغ معرفت را تأسیس دادیم که همه ساله نورسان و جوانان زیاد در آن اشتراک کرده غالب می‌آیند. اینچنین برای هوسمندگردانی آموزگاران جایزه مخصوص تأسیس داده شد. نتیجه آزمون نشان می‌دهند که در کشور نورسان و جوانان صاحب استعداد خیلی زیادند، اما از جانب مؤسسه‌های علمی انتخاب کردن و من بعد از حساب آنها تربیت نمودن و آماده کردن کارهای علمی قانع کننده نیست. یعنی تقدیر می‌باید غالبان این آزمون‌ها که از جمله صاحب استعدادهای ما میباشند کسی را از مسئولین و عالمان و دانشمندان به تشویش نمی‌آورد. مگر تربیت کردن و تکمیل دادن قابلیت چنین جوانان در نوبت اول وظیفه عالمان و مؤسسه‌های علمی نیست. مقصد اساسی ما از تأسیس آزمون دریافت استعدادهای جوان میباشد که در آینده راه علم را انتخاب کرده مشکلات کادری این یا آن ساحه و بخش را برطرف نمایند و در پیشرفت علم و استحصالات وطنی سهم خود را گذارند. من در سخنرانی‌های خود بارها تاکید کرده بودم که تربیت نسل نوی با معرفت، علم دوست و شایسته زمان تنها وظیفه مکتب و معارف نیست، بلکه در این جاده پدر و مادران، تمام قشرهای جامعه و نهادهای دولتی و جمعیتی باید فعالانه سهم گذارند. امروز ما به متخصصان بلندپایه نسبت به هر وقت دیگر نیاز بیشتر داریم، ولی نه همه دانشمندان در انتخاب کردن و به کمال رسانیدن استعدادهای جوان حصه‌گذاری می‌کنند. بنابراین حکومت مملکت وظیفه‌دار کرده می‌شود که مکانیزم تربیت نمودن نورسان و جوانان با استعداد را نه فقط توسط آزمون علم فروغ معرفت بلکه با راه تشکیل دیگر آزمون‌ها نیز تهیه و تصدیق نماید. در این روند برای بلند برداشتن صفت تحصیلات و تعلیم فن‌های طبیعی و ریاضی در همه زمینه‌های تحصیلات باید تدبیرهای علاوه‌ای اندیشیده شوند. همچنین ضرور است که در مهلت‌های مقرر گردیده و پررو و با صفت اجرا نمودن برنامه‌های دولتی استفاده درست و ثمرناک مبلغ‌های بودجتی و گرانت‌های بین‌المللی با جلب رهبران ولایت‌ها و شهر نوی‌ها، اینچنین صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه، پدر و مادران و سابق ختم کرده های مؤسسه‌های تعلیمی تأسیس دادن صنفخانه‌های عملی و تجربوی در همه زمینه‌های تحصیلات تأمین کرده شود. مسئله تأسیس صنفخانه‌های علاوه‌ای مؤسسه‌های تا مکتبی و مهیا کردن شرایط مساعد تعلیم و تربیت صفت مشغولیت‌های آزمایشگاهی و عملی فن‌های طبیعی ریاضی و تکنیکی نیز باید در مد نظر رهبران و مسئولان قرار داشته باشد. معاون سروزیر وزیر معارف و علم یاردمچی پرزیدنت آید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه و پرزیدنت اکادمی ملی علم‌ها در این سمت مسئولیت شخصی دارند. تاکید می‌سازم که بنابر افزایش اهالی ما باید در 10 سال می‌بعد باز ساختمان و تأسیس 2400 3500 مرکز انکشاف کودک و 2200 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی را عملی نماییم که این کار مسئولیت جدی را تقاضا می‌نماید. سال 2023 126,000 ختم کرده است. از صنف 11 256,000 به صنف یکم وارد شده. هر سال ما 200 مؤسسه نوی تعلیمی بنیاد کرده ایستادیم. باز تا حالا هستند مؤسسه‌های تعلیمی که در 3 بس فعالیت.
بسیار افزایش هم باید مکتب ولی ساختن هم خیلی مبلغ زیاد برای یک مکتب کمش 35 میلیون حاضر همین شب روزا میرود. حاضرین گرامی، جهت وسعت بخشیدن به کارهای عملی و اختراعکاری و نوآوری ما قانون جمهوری تاجیکستان درباره پارک‌های تکنولوژی را قبول کردیم که بیش از 10 سال این جانب عمل کرده ایستاده است. سال 2021 پارک‌های تکنولوژی مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی کشور را از انداز آزاد نموده با آنها علاوتاً یک قطار امتیازات داده. طبق معلومات حالا در نزد مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی همگی 24 پارک تکنولوژی عمل می‌کنند. علاوه با خیلی کم بودن چنین پارک‌ها فعالیت آنها با طلبات جوابگوی نبوده اکثرشان به نام وجود دارند. با در نظر داشت این وزارت‌های معارف و علم، صنعت و تکنولوژی‌های نو و مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی را ضرور است که جهت به طلبات زمان موافق نمودن فعالیت پارک‌های تکنولوژی تا آخر سال جاری تدبیرهای داخل‌دار اندیشند. همه ما می‌دانیم که در بسیار کشورها در اساس تجهیزات و مال‌های وارد شونده با مطابق کردن آنها با شرایط و طلبات داخلی تجهیزات و مال‌های خودی را استحصال می‌کنند و با این راه واردات را عوض می‌کنند. برای چی در همکاری میان پارک‌های تکنولوژی، مؤسسه‌های تحصیلات عالی، اکادمی ملی علم‌ها و کارخانه‌های صنعتی کشور استحصال بعضی تجهیزات و مال‌ها را که ما با پرداخت اسعار خارجی وارد می‌کنیم کدام آن در داخل برای ماندن نمی‌توانیم. از این لحاظ وزارت‌های معارف و علم، صنعت و تکنولوژی‌های نو، اکادمی ملی علم‌ها و مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی را ضرور است که جهت به طلبات زمان موافق نمودن فعالیت پارک‌های تکنولوژی و وابسته کردن آنها به کارخانه‌های استحصالی علاهده کشور تا آخر سال جاری تدبیرهای داخل دارند. دستگاه اجرایی پرزیدنت مملکت وظیفه‌دار کرده می شود که این مسئله را تحت نظارت گرفته با تأسیس کمیسیون مخصوص ثمره‌ناکی خراجات مبلغ‌های از حساب مؤسسه‌های تحصیلات عالی در دوام 10 سال اخیر برای پارک‌های تکنولوژی جدا گردیده را تحلیل کرده از کارهای تا آخر سال عملی شونده نتیجه گیری نماید. محترم اهل زیاد، در فعالیت کارمندان اکادمی ملی علم‌ها یک قطار کمبودی‌های دیگر از جمله وابسته به مبرم بودن یا نبودن موضوعهای تحقیقاتی، صفت کارهای علمی، نتیجه‌های به دست آورده شده و اهمیت عملی یعنی تطبیق آنها در استحصالات جای دارد. تحلیل و آموزش ثابت ساخت که نه همه کارمندان اکادمی در 20 سال اخیر با نتیجه‌های خوب علمی نائل شدند. بعضی مواد علمی پیشنهاد گردیده به سمت فعالیت آزمایشگاه یا شعبه‌ای که کارمند در آن فعالیت می‌نماید هیچ علاقه‌مندی ندارد. در سمت علم‌های طبیعی و تکنیکی از جمله در پژوهشگاه‌های فیزیک و تکنیک و شیمی بعضی عالمان در دایره موضوعهای فعالیت دارند که برای علم و استحصالات وطنی اهمیت نظریوی یا عملی ندارند یا تحقیقات تکراری میباشند. یک کمبودی دیگری اکثر عالمان کشور این است که آنها غیر از زبان روسی زبانهای دیگر علمی معاصر جهانی را نمیدانند و از دستاوردهای نوترین عالمان دنیا سری وقت آگاه نمیشوند. حالا که در شرایط کنونی جهانی شوی دانستن زبانهای اساسی علمی معاصر جهانی یکی از شرطهای به سطح بین المللی برآمدن نتیجه‌های تحقیقات علمی و دسترسی به دستاوردهای علمی کشورهای پیشرفته محسوب می‌شود. از این رو از رهبران مؤسسه‌های علمی طلب کرده می‌شود که در این سمت تدبیرهای مؤثر اندیشند. قابل ذکر است که با شرافت کوشش و تلاش‌های حکومت مملکت در سمت رسیدن به هدف‌های ملی خصوصاً نائل گردیدن به هدف‌های 4 استراتژی
صنعتی کنانی با صورت امروزها در ساحه صنعت کشور دستاوردهای نظررس دیده میشود. فعالیت شرکت آلومینی تاجیک ناقل تالکو تأسیس 10 کارخانه استحصال سمنت، احیا گردیدن فعالیت کارخانه تاجیک آزاد، بنیاد مرکز برق و گردی، کارخانه‌های خرد و بزرگ کارکرد پخته و استحصال مواد غذایی این مطلب را تصدیق می‌نماید. ولی باید گفت که در ترکیب صنعت تاجیکستان استحصالات کیمیاوی، متالورگیا، صنعت سبک، خوراکواری، کارکرد معدن و متال‌های قیمت‌بها در مد اول قرار دارد که از عالمان و دانشمندان ما کارکردهای مشخص و پایدار علمی آماده کردن کادرهای بلند اختصاص علمی و مهندسی و کارگری را تقاضا می‌نماید. ما صنعت سبک تکنولوژی وارد می‌کنیم، کارخانه‌ها بنیاد می‌کنیم، حتما انجینران تکنولوژ و دیگر از خارج مبلغ‌های کلان قطع شرطنامه بسته آورده است. با مقصد تامین نمودن این کارخانه‌ها با متخصصان بلند اختصاص صحوی، اینچنین رشد صنعت سبک، خوراکواری، معدن و گیولوژی با وزارت معارف و علم دستور داده می‌شود که با مسئله تأسیس فاکولته تکنولوژی شیمیایی و متالورگی در دانشگاه تکنیکی تاجیکستان چاره‌جویی نماید. همان اختصاص‌های را تأسیس آموزگار نباشد دعوت کنیم، تعلیم دهیم، کادرها را متخصصا را آماده نماییم برای خودمان، برای رشد صنعت. همچنین با جلب جوانان با آموزش اختصاص‌های برای رشد منبع صنعت کشور از جمله صنعت سبک و خوراکواری مهم و به طور جدی بلند برداشتن سطح تعلیم در مؤسسه‌های تحصیلاتی عالی کسبی باید اعتبار جدی داده شود. مسئله تطبیق کارهای علمی انجام یافته، استفاده آنها برای رشد اقتصادیات مملکت و جلب صاحبکاران به استفاده نتیجه کارهای علمی نیز یکی از مسائل مهم به حساب می‌رود. وزارت‌های رشد اقتصاد و سودا، صنعت و تکنولوژی‌های نو، معارف و علم، آژانس اینواسیون و تکنولوژی‌های رقمی، اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی وظیفه‌دار کرده می‌شوند که برای بلند برداشتن هوسمندی کارمندان ساحه علمی مملکت مکانیزم تطبیق نتیجه‌های کارکرده شده رساله‌های علمی را دریافت و بر رشد اقتصادیات مملکت روانه سازند. ما کمیسیون عالی اتستاسیونی ملی خود را تأسیس دادیم تا که مشکلات حمایه کارهای علمی و تیار نمودن کادرهای علمی را برطرف نماییم و امکانیت فراهم آوریم که محققان ما امکان حمایه دیسرتاسیون‌های خود را در کشورمان داشته باشند. اما تحلیلات نشان می‌دهند که صفت کارهای علمی از جمله دیسرتاسیون خیلی نگران کننده میباشد. یکی از سبب‌های پست گردیدن سطح و صفت کارهای علمی خنک نظری شوراهای دیسرتاسیونی عمل کننده، مؤسسه‌های پیشبر تقریض دهنده و مقرضان رسمی به مسئله ارزیابی دیسرتاسیون‌های حمایه شونده میباشد. در برابر این دانش تخصصی بعضی داوطلبانی که رساله‌های نامزدی و دکتری خود را طبق نظام دکترانتور از روی اختصاص حمایه می‌کنند، جوابگوی طلبات و درجه علمی دریافت شونده نیست. همچنین بعضاً به چشم می‌رسد که کار علمی به طلبات جوابگو نبوده که برای حمایه در یک شورای علمی اجازه داده نشده است، در کوتاه‌ترین فرصت در شورای دیسرتاسیونی دیگر حمایه می‌شوند. با در نظر داشت چنین وضع برابریت کمیسیون عالی اتستاسیونی، اکادمی ملی علم‌ها، اکادمی علم‌های کشاورزی، مؤسسه‌های تحصیلات عالی و دیگر مؤسسه‌های علمی کشور که در نزد آنها شوراهای دیسرتاسیونی تأسیس داده شدند، دستور داده می‌شود که فعالیت آنها را زیر نظارت قطعی قرار دهند. ماه مارس سال 2020 من در ملاقات با زیایان مملکت تاکید کرده بودم که وقت‌های آخر داوطلبان درجه‌های علمی هنگام تألیف دیسرتاسیون‌ها با کمبودی‌های جدی و
حتی پلاگیات یعنی اثردوزی راه میدهند. شما خبر دارید که شماره زیادی رساله‌های علمی عالمان دست با اثردوزی تاجیک از جانب شبکه دیسیرنت فاش کرده شده است. ولی از طرف کمیسیون عالی اتستاسیونی برای اصلاح وضع و پیشگیری چنین عملهای نامطلوب چاره‌های مؤثر اندیشیده نمی‌شود. برعکس حالتهای حمایت نمودن عالمان اثردوز و رویپوش کردن کردار آنها جای دارد. ماه اپریل سال جاری از طرف کمیسیون عالی اتستاسیونی به دستگاه اجرایی پرزیدنت گزارش تحت عنوان آید به تحقیقات دیسرتاسیونی و حمایه شهروندان جمهوری در خارج کشور و ضرورت انتخاب موضوع رساله علمی پیشنهاد گردید که در آن وارد نمودن تغییر الهه‌ها به نظامنامه شورای دیسرتاسیونی درخواست شده است. اما از طرف کمیسیون مذکور بی اساس بودن خلاصه های پیشنهاد نموده شبکه دیسرنت آید به اثردوزی مؤلفان رساله های علمی اثبات نشده است و در این خصوص یگان دلیل پیشنهاد نگردیده است. تا امروز از جانب دیسرنت 150 نفر عالمان تاجیک نامزدها و دکترهای علم ضمن تهیه رساله های علمی به اثردوزی گناهکار دانسته شدند. دیپلم 7 نفر آنها با پیشنهاد دیسرنت از جانب کمیسیون عالی اتستاسیونی فدراسیون روسیه به اعتبار اعلام گردیده است. باعث نگرانی است که یک قسم عنوانجویان رساله علمی نامزدی را خودشان نمی‌نویسند و حتی ماهیت آن را درک نمی‌کنند. حمایه رساله طبق سناریوی پیشکی صورت می‌گیرد که از فعالیت ساخته‌کارانه شوراهای حمایت گواهی می‌دهد. آیا شما رهبران مؤسسه‌های علمی و عالمان و دانشمندان تصور می‌کنید که چنین وضعیت به آبروی ملت تاجیک و علم تاجیک چقدر ضربه می‌زند؟ وقتی ما همیشه می‌گوییم که گذشتگان ما هنوز در عصرهای میانه پایه‌گذاران شاخه‌های گوناگون علم بودند، چنین رفتار به شأن ما ننگ و شرم‌آور است. حاضرین ارجمند، یکی از مسائل مهم علم کشور معین نمودن سمت‌های اولویت داشته آن میباشد. با این مقصد ما با قرارهای داخلدار حکومت مملکت 4 مراتبه برای سالهای 2007 و 2009 2010 2012 2015 2020 و 2020 و 2025 نامگوی سمت‌های اولویت داشته تحقیقات علمی در جمهوری تاجیکستان را قبول نمودیم. سال 2020 در واقعی با عالمان کشور تاکید کرده بودم که سمت و رویه‌های اولویت داشته باید پیش از همه به نوسازی و اصلاحات اقتصاد ملی و اجرای هدف‌های استراتژی، تأمین استقلال انرژتیکی، حفظ امنیت آزقواری و صنعت کرانی با سرعت روانه کرده شوند. در برابر این ضرورت تأمین کردن پیشرفت اقتصادی و اجتماعی در زمان معاصر، خصوصا در شرایط تغییریابی با صورت اقلیم، نتیجه های ثمره بخش علمی را در سمت‌های تشکل انرژی سبز، اقتصاد سبز، اقتصاد رقمی، اختراع و تطبیق تکنولوژی‌های اینواتسیونی و ذهن صنعی طلب می‌نماید. از جمله سهم عالمان وطنی در تطبیق استراتژی رشد ذهن صنعی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 و طبق آن تا به 5% مجموع محصولات داخلی رسانیدن درآمد در نتیجه جاری نمودن تکنولوژی‌های ذهن صنعی خیلی ضرور و حتمی میباشد. تحلیل همه‌جانبه نامگوی سمت‌های اولویت داشته تحقیقات علمی نشان می‌دهد که آن هنوز پیشرفت علمی وطنی را با در نظر داشت دستاوردهای علمی جهانی تأمین کرده نمی‌تواند و بازبینی جدی را تقاضا می‌نماید.
در سندهای قبلا قبول گردیده سمت‌های اولویت داشته تحقیقات علمی از 65 تا 110 نامگوی را در بر گرفته. قسم زیادی آنها با مضمون و هدف خود نمی‌توانند در حل مشکلات موجوده کشور در مرحله رشد نقش کلیدی یا مؤثر داشته باشند. با وجود اینکه تحقیقات علمی سمت‌های غیر گومانیتاری قریب 75% همه تحقیقات عملی شده و عملی شونده را در دوام 10 سال آخر تشکیل می‌دهد، پیشبینی نمودن چنین شماره بزرگی سمت‌های اولویت داشته اجرای صفتناک آنها را غیر امکان می‌گرداند. از این لحاظ وزارت‌های رشد اقتصاد و سودا، معارف و علم، صنعت و تکنولوژی‌های نو، تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی وظیفه‌دار کرده می‌شوند که نامگوی سمت‌های اولویت داشته تحقیقات علمی را از نو تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد نمایند. با مقصد گسترش تحقیقات علمی در سمت رشد استوار، اقتصادی سبز و سیاحی و صاحبکاری با قرار حکومت مملکت در نزد دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان پژوهشگاه‌های علمی و تحقیقاتی اقتصادی سبز و سیاحی و صاحبکاری تأسیس داده شدند. ساختارهای ذکر شده وظیفه دارند که با جلب سرمایه داخلی و خارجی فعالیت خود را تقویت بخشیده در دایره مرکز تطبیق لایحه‌ای در نزد دانشگاه عمل می‌کند، عاید به تجارت کنانی نتیجه‌های تحقیقات علمی و پیوند علم با استحصالات چاره‌های ضروری اندیشد. همچنین نشر مقاله‌های علمی را در مجله‌های با نفوذ جهانی زیاد کرده تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی همچون کشوری سبز بیشتر و هدفمندانه معرفی نمایند. انا کنی جوان با استعداد انا موضوع حمایه معرفی کردن تاجیکستان در عرصه بین‌المللی، ولی دولت‌ها قرار قبول کرده دار شدن که تا سال 2050 30%، 40%، 50% گویا که پرتوهای گازهای گلخانه‌ای به اتمسفر پس میکنند یا که به اقتصاد سبز میگذارند، استحصال اقتصاد. اما 98% استحصال انرژی این انرژی سبز است. اقتصاد ما اقتصاد سبز است. با گازهای گلخانه‌ای با پرتو در اتمسفر قریب از همه جای نمایان رو میگیریم. اینا کی پیشان میکنن؟ اینا علما دانشمندان هم معرفی میشود تاجیکستان، هم عنوان میگیرید، تحقیقات میگیرید. اگر به شرط اقتدارهایی که در تاجیکستان بنیاد انرژی سبز است 3 برابر طلبات آسیای مرکزی را طلباتش 3 برابر زیاد تعبیر میکند. نه اینکه آسیای مرکزی، آسیای جنوبی، قسم آسیای جنوبی آکاسا هزار که اون که بنیاد شده ایستاده است. مثلا بسیار هست که توجه علما دانشمندان عنوانجویان دیگران و این سمت روانه کرده شود. ما ببینیم دنیا در چی است. اگر امروز علم فعال نباشد، خطری که امروز با آسیای مرکزی از آن جمله با تاجیکستان است، این خطر تهدید اولین و بسیار سخت این ایدئولوژی رادیکالی دینی است. ساحه را انتخاب کردین، کار کنید، اختراع کنید، جستجو کنید، ننگ و ناموس کنید. هیچ نباشد 2 نفر را تربیت کنید، از راه بد گردانید که پسرم علیه این راه درست است. وطن دارید، پدر و مادرت تاجیک است، همین وطن وطن اجدادی ما شما است.
شما پیشبرنده هستید. جامعه را شما باید بکنید. شما گلی سر سبد این ملت تاجیک هستید. شما معرفی کنید. سخن شما را اعتبار میتیم. مردم هم به شما تکیه میکنند. روید یک مراتبه یک نایه دوردست روید چگونه قبولتون میکنند. مردم غذای معنوی دادن مونده. یک بار رویم بینیم احوال زندگی مردم. فعالیت علمی مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی یکی از مسائل دیگری مهم در تیار کردن کادرهای علمی محسوب می‌شود. در ساختار مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی ریاست شعبه‌های آماده کردن کادرهای علمی و پداگوژی عمل می‌نماید. بنابراین وزارت معارف و علم و مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی وظیفه‌دار کرده می‌شوند که فعالیت ریاست و شعبه‌های مذکور را بازبینی نموده جهت تقویت بخشیدن کار در این سمت تدبیرهای اضافه شد. حالا در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی بیش از 12,000 نفر آموزگار فعالیت می‌نماید که زیاده از 5,500 نفر یعنی قریب 45% آنها دارای درجه‌های علمی میباشند. استادان و آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی بخصوص دانشگاه ملی تاجیکستان همچون مؤسسه پیشرفت غیر از فعالیت تعلیمی برای پیشرفت علمی مملکت نیز سهم خود را می‌گذارند. یکی از اولویت‌های علمی دانشگاهی در آن است که آموزگار به حیث محقق برای در عملیه تعلیمی تطبیق گردیدن کارکردهای نظریوی و نتیجه‌های علمی به دست آورده خود امکان بیشتر دارد. یعنی او می‌تواند در ردیف دانش‌های نظریوی توجه شاگردان خود را به دانش عملی جلب نماید. اما طبق تحلیلات طلبات امروزه ساحه معارف و سرباری وزنین تعلیمی آموزگاران امکان نمی‌دهد که آنها به فعالیت ثمرناک علمی مشغول شوند. از این رو وزارت معارف و علم را ضرور است که جهت راه اندازی نمودن تناسب درست و با ثمر سرباری تعلیمی و علمی آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی چاره‌های اضافه‌ای اندیش با کارهای علمی و تحقیقاتی کم جلب گردیدن جوانان لیاقتمند و زباندان، رشد نکردن مکتب‌های علمی عالمان سابقه‌دار و هوسمندی ناکفایه اسپیرانت‌ها و دکترانت‌ها خصوصا در سطح علم‌های طبیعی و ریاضی از جمله مشکلات اساسی آماده کردن کادرهای علمی در مؤسسه‌های تحصیلات عالی می‌باشد. وزارت معارف و علم باید به رشد علمی دانشگاهی توجه جدی ظاهر کرده برای جلب و هوسمند گردانیدن عالمان جوان تشکل مکتب‌های علمی و دستگیری عالمان ساحه‌های طبیعی و ریاضی تدبیرهای علاوه‌ای را راه‌اندازی نماید. بلند برداشتن مقام علمی دانشگاهی در سطح بین‌المللی یکی از مسائل دیگری رشد علم در نظام تحصیلات عالی کسبی به شمار می‌رود. در رابطه با این وزارت معارف و علم وظیفه‌دار کرده می‌شود که فعالیت خود را جهت تکمیل پایگاه علمی و تحقیقاتی مؤسسه‌های تحصیلات عالی و جلب سرمایه داخلی و خارجی در سمت رشد علم جانا کرده برای وارد شدن مؤسسه‌ها بر ریتینگ‌های بین‌المللی چاره‌های مؤثر اندیش. با دستگاه اجرایی پرزیدنت دستور داده می شود که بار دیگر مسئله تقویت بخشیدن فعالیت اگنتی نظارت در ساحه معارف و علم و جلب کادرهای جوابگو به طلبات این مؤسسه را تحلیل و بررسی کرده بخصوص برای تکمیل مکانیزم های نظارتی این مؤسسه چاره‌های سودمند را راه اندازی نماید. حاضرین محترم، استفاده ثمره بخش
نتیجه های علمی بنیادی و عملی یکی از عامل‌های مهم رشد استوار هر یک دولت میباشد. با مقصد صورت بخشیدن به رشد اینواسیونی و صنعتی کنونی کشور، ما سال 2021 استراتژی جمهوری تاجیکستان در ساحه علم، تکنولوژیا و اینواسیون برای دوره تا سال 2030 را قبول نمودیم. ولی باید گفت که تطبیق هدف‌های پیشبینی نموده استراتژی مذکور در سطح ضروری برای ماندن نشده است و در این سمت مشکلات و کمبودی‌های زیاد جای دارد. قسم زیادی هدف‌های پیشبینی نموده استراتژی در مهلت‌های معین شده عملی نگردیده است. مثلا نقشه چهاربینی استراتژی مذکور از 122 بند عبارت بوده. هدف‌های برای سال‌های 2021 و 2023 پیشبینی گردیده. از روی 50 بند آن اجرا نشده‌اند. تطبیق صفتناک و ثمره‌بخش استراتژی می‌تواند رشد اینواسیونی کشور و پیوند علم با استحصالات را گسترش بخشیده کارکردهای نوی تکنولوژی را به وجود آورد. با این مقصد وزارت و اداره‌ها، تشکیلات و مؤسسه‌ها، کارخانه‌ها و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی وظیفه‌دار کرده می‌شوند که در مهلت‌های مقرر شده اجرا گردیدن سند مذکور را تامین نمایند. مسئله دیگری که می‌خواهم مخصوص خاطرشان سازم مطابق به منفعت‌های ملی، رعایت پرینسیپ‌های دنیویت، اساس‌های ساخت انسانی، تحکیم منبع صلح و وحدت ملی و افتخار وطنداری، انجام دادن کارهای علمی و تحقیقاتی و تألیف اثرهای علمی می‌باشد. فراموش نباید کرد که برای ما معیارهای مقرر کرده کنستیتوسیون و ارزش‌های ملی، تاریخی و فرهنگی همیشه افضلیت دارند. عالمان و زیایان ما همچون نیروی آگاه و پیشرفت جامعه باید در کارهای علمی و ایجادیات خود به این معیار و ارزش‌ها توجه و احترام خاصه ظاهر کرده از بیگانه پرستی و ترغیب غایه‌های ناسالم قطعاً خودداری کنند. در نظام علم و معارف کشور دو نهاد مهم، اکادمی تحصیلات تاجیکستان و پژوهشگاه رشد معارف فعالیت می‌کنند که تحقیق علمی مسائل وابسته به تعلیم و تربیت و بلند برداشتن صفت تحصیلات به ذمه آنها گذاشته شده است. تهیه استانداردهای تعلیمی و فنی، تألیف کتاب‌های درسی، آموزش مسائل پداگوژیکی معاصر، تحلیل نشاندهنده‌های برنامه و کانسپسیون‌های دولتی، مانیتورینگ صفت تعلیم و اجرای نقشه و برنامه‌های تعلیمی وظیفه اساسی عالمان مؤسسه‌های علمی ذکر شده می‌باشد. از تحلیل‌ها برمی‌آید که فعالیت این مؤسسه‌های علمی چندان ثمره‌بخش نیست. یکی از مسائل حل طلبی که سالهای زیاد در نزد این مؤسسه‌ها قرار دارد، تألیف کتاب‌های درسی به طلبات زمان معاصر جایگزین می‌باشد. صفت تحصیلات اساساً به سطح و صفت کتاب درسی، مواد تعلیمی و مهارت پداگوژی آموزگار وابسته می‌باشد که این مسئله هنوز بهبودی جدی می‌خواهد. ضرور است که از جانب وزارت معارف و علم، اکادمی تحصیلات و پژوهشگاه رشد معارف به مسائل بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم و کتاب‌های درسی دقت اولین درجه داده شود و در وقت‌های کوتاه‌ترین این مشکلات را پس سر کردن لازم است. در این راستا به انعکاس غایه‌های دولتداری ملی و ارزش‌های هویت سازی خلقمان در کتاب‌های درسی، فن‌های جامعه شناسی و گومانیتاری، روند تعلیم
تناسب ساعت‌های فنی، اصول‌های فعال تعلیم، راه‌های ثمرناک آموزش فن‌های طبیعی و ریاضی و تشکل ذهنی فعال خوانندگان و دانشجویان باید تدبیرهای ضروری اندیشیده شد. وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی و کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه‌ای کسبی وظیفه‌دار کرده می‌شوند که به مسئله زبان آموزی، کسب آموزی و مطابق با بازار مهنت داخلی و بیرونی آماده کردن جوانان و کلانسالانی که در مؤسسه‌های زیرتابع آنها تحصیل می‌کنند چاره‌جویی نمایند. ما حاضر یک مرکز ساخته ایستادیم با سرمایه دولتی آنکه آسیای خطی مرکزهای شهر و نایب جماعت‌های کلان ده. البته این مبلغ کلان وقت هم می‌گیرد. حاضر یک 10-12 تا ساخته ایستادیم. دیروز یک شب اغرب در 4-5 وای کردیم. تمامی ابی کارگر اویله‌ای که مادری که کودک نو دارد میبرد کودکوان است در آنجا خوابگاه است. یک هفته کودکش نگاه میکنند در همونجا تعلیم آموزگاه را از وی بین المللی گذاشته بعضا از خارج پخت و پز یاد میگیرد دوزندگی یاد میگیرد زبان آموزی یاد میگیرد یا یگان اقتصاد تا 4 ماه 1 هفته 4 هفته 1 ماه 3 ماه 4 ماه اختصاصهای بینیاد زیاد در جا هم مانیتور هم وی کردن تعمیر تجدید کندیشنر تلویزیون وسایل تلفن‌های موبیلی یعنی تا کسب هنر را ما مرکزها وی کرده سالیم که جوانان ما کلان سالا هم فرقش نیست کلان سال است جوان است دیگر برای این خوابگاه هم برای تا 200 جا کردگی هستیم سابق پرزیدنت اکادمی فنون رهبر این ساختار تعیین کردیم این ساختار دیگر است 67 همین چیزها را ما باید با همین درجه استانداردهای بین المللی رسانده ما در کار که مردم جوانان اونایی که داخل شدن نمیتوانند کسب و هنر زمانوی از خود کنند که در جامعه مقام و جای خودشان را یابند زندگیشان را پیش برند حاضرین گرامی در 10 سال اخیر با مؤسسه‌های علمی کشور برای عملی سازی 3354 لایحه فرمایشی علمی و تحقیقاتی زیاده از 1 میلیارد و 200 میلیون سومانی جدا گردیده است. در واخوری با عالمان کشور سال 2020 مقامات داخلدار وظیفه‌دار گردیده بودند که توسط مکانیزم نوی مبلغ‌زاری در انتخاب موضوعها و لایحه‌های فرمایشی با علم‌های برای کشور ضروری افضلیت داده شود. در این زمینه قرار حکومت مملکت درباره قاعده‌های مبلغ‌زاری لایحه‌های فرمایشی علمی و تحقیقاتی در جمهوری تاجیکستان تهیه و تصدیق گردید که ترتیب تشکیل و برگزاری آزمون لایحه‌های فرمایشی علمی و تحقیقاتی زمینوی گرانتی و برنامه‌ای مقصدناک را تنظیم می‌نماید. ولی در این سمت هنوز مشکلات زیاد جای داشته تنها لایحه‌های فرمایشی زمینوی مبلغ‌زاری شده ایستادند و لایحه‌های گرانتی و برنامه‌ای مقصدناک تا حال آغاز نشدند. بنابراین وزارت‌های مالیه، رشد اقتصاد و سودا، اکادمی ملی علم‌ها را ضرور است که جهت پیشبینی و جدا نمودن مبلغ‌های معین برای لایحه‌های فرمایشی علمی و تحقیقاتی بر رشد اقتصادی و اجتماعی و تأمین امنیت کشور نگرانیده شده تدبیرهای ضروری اندیشید. ما برای از حالت تنزل رها نمودن علم‌های بنیادی هنوز سال 1996 فاند پرزیدنتی تحقیقات بنیادی را تأسیس دادیم. در این روزها حالا جنگ شهروندی ادامه داشت و سازشنامه استقرار صلح امضا نشده بود. تحلیل وضع اجرای کارهای تحقیقاتی در این سمت ثابت می‌نماید که با وجود تأسیس فاند و دیگر کمک و دستگیرهای حکومتی مملکت وضع علم‌های بنیادی در سطح ضروری قرار ندارند. کمبودی جدی پیش از همه به سمت‌های اولویت داشته فعالیت علمی و تحقیقاتی و اینواتسیونی موافق نبودن موضوع لایحه‌ها دخل دارد که در اکثر آنها ضرورت یعنی مهم و مبرم بودن آنها
نوگانی علمی، فراگیری مسائل علمی، اقتصادی و اجتماعی و نائل شدن به نتیجه های نظررس در استحصالات دیده نمی شود. صفت و هدف های اساسی تحقیقات از نظر اجرا کنندگان دور مانده. آنها تا امروز نتوانستند که با کشفیات و نوآوری ها و پیشرفت علمی وطنی مساعدت نمایند و به رشد سمت‌های دیگر علم راه گشایند. تأکید باید کرد که قسم زیاد لایحه‌های علمی در اساس رساله‌های نامزدی یا دکتری قبلا حمایت شده رهبران لایحه‌ها تهیه و پیشنهاد کرده می‌شود. رهبران بعضی لایحه‌ها رساله آماده کرده آن را حمایت می‌کنند و درجه علمی می‌گیرند و هم نام رساله را کمی تغییر داده همچون لایحه علمی تحقیقاتی پیشنهاد می‌نمایند. بنابراین مسئله در سطح ضروری راه اندازی نمودن تحقیقات بنیادی و لایحه‌های علمی در مؤسسات اکادمی و تأسیسات عالی کسبی کشور بغایت مهم و مبرم محسوب می‌شود. ضرور است که وضع تطبیق لایحه‌های علمی و تحقیقاتی دوره به دوره ارزیابی گردیده نتیجه‌های علمی به دست آمده به طور مشخص به پرزیدنت مملکت پیشنهاد گردد. علاوه بر این در حسابات دوری و سالانه اکادمی ملی علم‌ها نتیجه‌های فعالیت فاند مذکور و تطبیق لایحه‌های علمی و تحقیقاتی آن علیحده مورد تحلیل قرار داده شوند. در شرایط کنونی حفظ امنیت آذقواری و قسم ترکیبی امنیت ملی تبدیل یافته برای تأمین آن استفاده راه و وسیله‌های علمی و اینواتسیونی ضرور می باشد. این مسئله یکی از وظیفه‌های اساسی اکادمی علم‌های کشاورزی می باشد. اکادمی علم‌های کشاورزی وظیفه‌دار است که برای نمایش گردیدن و پیشروی در همه بخش‌های کشاورزی و تطبیق یکی از هدف‌های استراتژی کشور حفظ امنیت آذقواری همه جانبه مساعدت نماید. محترم عالمان و دانشمندان، کارمندان ساحه معرفی مملکت، حاضرین ارجمند، وضع کنونی جهان هر یک ما را وادار می‌سازد که در کشورمان صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی را باز هم مستحکم گردانیم و منفعت‌های ملی خود را از تأثیر پیامدهای منفی روندهای جهانی معاصر حفظ نماییم. حفظ جامعه کشور از تأثیر ظهورات منفی جهانی معاصر از جمله فرهنگ و معنویات و بیگانه در رویه خودشناسی و وطن دوستی، افتخار وطنداری، احترام زبان مادری، تاریخ، سنت و عنعنه‌ها، رسم و آیین‌ها و لباس ملی، تربیت کردن نسل‌های نورس و جوان قرض و وظیفه مهمترین هر یک ما به شمار می‌رود. در این روند جلب هرچه بیشتر جوانان به علم آموزی و گسترش تفکر علمی میان آنها، اینچنین فراهم آوردن تمام شرایط ضروری در این سمت وظیفه مقدس زیایان کشور و در نوبت اول کارمندان ساحه علم و معارف میباشد. زیرا بار دیگر خاطر رسان میسازم که در زمان ما یعنی دوره شدتی روز افزونی رقابت و مخالفت ها تنها دولت های هستی خود را حفظ کرده پیش رفته می توانند که ملت باسواد و آگاه نظام پیشرفته علمی و اینواتسیونی و عالمان و نوآوران دانشمند داشته باشد. ما در این جاده به خاطر آنکه جوانان و نورسان و عموما شهروندان خود را در رویه گرامی داشت و آموزش علم و دانش و فرهنگ و معرفت، خودشناسی و خودآگاهی ملی، وطن دوستی و افتخار وطنداری تربیت و راهنمایی کنیم، با استفاده از تمام امکانیت‌ها شرایط ضروری را مهیا کرده ایستاده ایم.
فراموش نباید کرد که یکی از عامل‌های اساسی خرافات پرستی و گراییدن به غایه‌های ارتجاعی سطح پستی معرفتناکی و تفکر علمی در جامعه میباشد. محض علم و معارف اساس پیشرفت دولت و رهایی جامعه از همه بدبختی‌ها از جمله افراطی شوی، خرافات پرستی و جهالت است. باور دارم که عالمان ما چون همیشه رسالت خود را در نزد ملت و دولت با صداقت بلند وطنداری اجرا نموده، در حفظ دستاوردهای استقلال، مقدسات ملی، تحکیم خاطره تاریخی و فرهنگی ملت تاجیک و معرفی شایسته وطن عزیزمان تاجیکستان سهم ارزشمند خود را می‌گذارند. می‌خواهم بار دیگر خاطرنشان نمایم که امروز وضع ساحه علمی کشور اصلاحات جدی را تقاضا می‌کند و ما به قدرت سازنده عالمان مملکت اعتماد کامل داریم که آنها کمبودی‌های جای داشته را اصلاح نموده پیشرفت علمی و اینواتسیونی وطن عزیزمان را تأمین می‌سازند. در شرایط تشنج روز افزون وضع گیاه‌سیاسی جهانی امروزه ما نباید نسبت به تقدیر ملت و دولت و هر یک شهروند کشور بی‌طرف باشیم. من به مردم شریف تاجیکستان بخصوص جوانان باننگ و ناموس آن تکرارا مراجعت کرده ابراز می‌دارم که ما هرگز نباید به امید دیگران باشیم. ما باید همیشه به امکانات و نیروی خود تکیه کنیم. وطن بیشناسایمان را صدقاً دوست داریم، زحمت کشیم، کشور محبوبمان را با دستان خویش و با نیروی ذهنی خودمان باز هم آباد کنیم. با یکدیگر غمخوار و مهربان باشیم. همدیگر را در لحظه‌های دشوار و وزنین دستگیری نماییم. با ملت تاجدارمان، با دولت صاحب استقلالمان همیشه صادق باشیم. دائم در خاطر داشته باشیم که ملت تاجیک با طفیل زبان و فرهنگ، علم و دانش و معرفت بلند خویش در مرکبترین دوره‌های تاریخی بیش از 6000 ساله خود از بین نرفت، زنده ماند و می‌باد نیز زنده و جاودان خواهد ماند. ما باید دلپور باشیم که آینده دولت تاجیکان درخشان است. ما استقلال و آزادی را که نعمت بزرگترین و مقدسترین زندگی امان می باشد با یگان چیز و هرگز عوض نمی کنیم. انامیره دانسته باشید. اول شما اهل جای مملکت درجه را قابل کنید. با قلب خود، رفتار و کردار خود، صداقت به ملت، به وطن خود. همین را هیچگاه فراموش کنید. انا در همین رویه ها ملت تاجیک جوانان نورسان را تربیت کرده مانده.
بارها تاکید کردم و تکرارا تاکید می نمایم که ما باید علم و دانش آموزیم، زبانهای خارجی را از خود کنیم، شاگرد تربیت نماییم، نورسان و جوانانمان را صاحب معرفت و صاحب کسب و صاحب هنر گردانیم که آنها در آینده محتاج دیگران نشوند. امروز زمانی رسیده است که ما باید بیش از هر وقت دیگر زیرک و هوشیار باشیم. دولتداری ملی خود و منفعت‌های دولت و ملت من را حمایت نماییم. امنیت دولت و جامعه، صلح و ثبات و وحدت ملی را همچون پایه استوار دولت آزاد و صاحب اختیارمان احتیاط و حفظ کنیم. هر یکی ما باید شکرانه کنیم که صاحب وطن آزاد و دولت صاحب استقلال هستیم و تاجیکستان عزیز ما را که در سازمان‌های بانفوذ بین المللی برابر تمام کشورهای متمدن و پیشرفته یک آواز دارد، امروز در دنیا نه تنها میشناسند بلکه تشبس‌های آن را به خاطر حل مشکلات سیاره جانبداری و اعتراف میکنند. ما باید همیشه سرجم و متحد باشیم و هرگز فراموش نکنیم که کفیل آینده درخشان دولت و ملت ما اتحاد و یگانگی و وحدت ملی ما می باشد. ما سلاح هسته‌ای نداریم ولی اتحاد سرجمی ما سلاح هسته‌ای ما می باشد. باور دارم که شما عالمان و دانشمندان و آموزگاران و زیایان محترم با تحقیقات ارزشمند علمی خود و موقع سازنده‌تان در رشد و پیشرفت دولت سهمی بیشتر می‌گذارید و می‌باید نیز رسالت وطنداری خود را با صداقت به تاجیکستان محبوب و مردم شرفمند آن اجرا می نمایید. سلامت باشیدون. یک جان تشکر. دوستان عزیز، ما فکر و اندیشه های خود تحلیل های خود گفتم. مرحمت، تکلیف و پیشنهاد و درخواست و مرحمت. درود و سلام با شما اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان. من عزیزجان عظیمی رئیس شورای ذهنی سنی نزد وزارت صنعت و تکنولوژی نو جمهوری تاجیکستان و اینچنین دیرکتور گنرالی استارتاپ شرکت زیپل ای میباشم. با اجازه شما محترم جناب عالی میخواهم کمتر درباره گذشته خود و دستاوردهای شورای ذهنی سنی به شما نقل نمایم. بنده 12 سال در ایالات متحده آمریکا زندگی و تحصیل کردم. در سن 15 سالگی مکتب را در نیویورک ختم کردم و به جایزه آن دوره پرزیدنت ایالات متحده آمریکا نایل گردیدم. در سن 19 سالگی دانشگاه نیویورک را نیویورک یونیورسیتی با دیپلم اعلی در دو اختصاص یک بار نیستاد یا ما اپاراتی که در کار میکردیم و خدمت میکردیم.
خوب شد. سلامات. تشکر زیاد شما جناب ولی. حسن. خب همش با صاحب استقلالیتی که از همه کمک‌های شما آماده است از ما جناب ولی شما در رحمتی کلام و پس از ختم دانشگاه نیویورک محترم جناب ولی و کارکرد در سایه کنسالتینگ در شهر نیویورک ماجستراتور را دوام دادم در دو دانشگاه پیشرفت ایالات متحده آمریکا در دانشگاه استنفورد و در دانشگاه گاروارد. محترم جناب ولی در دانشگاه گاروارد در ماجستراتور با ما میآموزاندند یک سخنی بسیار مضمونش بلندی که سابق پرزیدنت ایالات متحده آمریکا جان کندی گفته بود. کندی گفته است نپرس که دولت برای تو چیکار کرده است، برعکس اولا بپرس که تو برای کشورت چیکار کرده. در نظر من محترم جناب ولی در این مثال من دویم سیمای شما رو همچون راهبری تاجیکان دنیا و پیشوای ملتمان میدیدم. عملهای تاریخی شما محترم جناب ولی به این شعار جوابگو هستند و الهام به آخر میبخشند. همین الهام بود که محترم جناب ولی سال 2021 من از آمریکا به وطن برگشتم و شرکتی زیپل رو همچون یکمین شرکتی وطنی که در ساحه ذهنی سنی فعالیت میکند تأسیس داشتم. اینچنین با دستگیری به واسطه شما و وزارت صنعت و تکنولوژی نو جمهوری تاجیکستان شورای ذهنی سنی تشکیل گردید. محترم جناب ولی وقتی ما زیپل رو تشکیل کردیم در عموم 5 نفر کارگر بود. امروز محترم جناب ولی علاقه 52 نفر هموطنان ما با جای کاری دائمی در شرکت ما هستند و مزد ماهانه میانه در شرکت ما 12,000 سومانی را تشکیل می‌دهد. محصولات ما محترم جناب ولی با استفاده نرم افزار اسکورینگ از ذهن سنی بانک‌ها و دیگر تشکیلات قرضی می‌توانند که در عموم با طرز اتوماتیکی قرض‌ها را پیشنهاد نمایند. حالا 35 بانک در 13 کشور دنیا از آمریکا تا اروپا و آسیا این محصولات را خریداری کرده هستند. و محترم جناب ولی چخیلی که شما سپارش داده بودید ما باید با دستاوردهای در تحقیقات نویل گردیم و من بسیار خرسندم که همین سال ما اولین پتنت را در سایه ذهن سنی از جمهوری تاجیکستان با تشکیلات‌های بین‌المللی پیشنهاد می‌نماییم و باوری کامل دارم که در یک سال آینده آن را به دست می‌گیریم. محترم جناب ولی در دوره فعالیت شورای ذهنی سنی هم نیز دستاوردهای نظررس هستند. پیش از همه با دستگیری به واسطه شما 30 سپتامبر سال 2022 استراتژی رشد ذهنی سنی در جمهوری تاجیکستان تا سال 2040 قبول گردید چخیلی که شما ذکر کردید و من بسیار خرسندم که این یک چیز تاریخی است. حالا هنوز یگانه کشور در آسیای مرکزی که استراتژی ملی رشد ذهنی سنی دارد این جمهوری تاجیکستان باشد. با دستگیری به واسطه شما امروزها جهان معاصر در روند رشد با سرعت تکنولوژی علل خصوص ذهن سنی قرار دارد. چخیلی که شما ذکر کردید در این روند رشد و ترقیات ما جوانان در سیمای شما دوره تاریخی اسماعیل سامانی را می‌بینیم که نه تنها اساسگذار دولت بزرگ تاجیکان بود بلکه راهنمای علم و معرفت و اقتصادیات به حساب می‌رفت. علمان دوره او خصوصا الخوارزمی علم ریاضی را رشد بخشیدند که در دوره ما الگوریتم اصطلاح از الخوارزمی در روندهای ذهنی سنی امروز وسیع استفاده می‌شود. محترم جناب ولی این زمان ما فعالیتمان را همه طرفه رشد داده ایستادیم. از جمله 7 دانشگاه کشور علاقه اختصاص ذهن سنی را جاری نمودند. در همکاری یکجایی شرکتمان با شورا اکادمی ذهن سنی تأسیس داده شده است که زیاده از 200 نفر گرد قلمرو کشور آن را ختم کردگی هستند. اکثریتشان محترم جناب ولی رایگان تحصیل کردگی و ما 50 نفر استادان را در دانشگاه کشور رایگان نیز در این فن‌های ذهن سنی تیار کردیم. در برابر این دستاوردها محترم جناب ولی ما تصمیم داریم که در جمهوری تاجیکستان منطقه مخصوص ذهن سنی Area AI تأسیس دهیم که آن از یک چند بخش‌ها عبارت بوده. مقصد اساسی آن رشد همه‌جانبه ذهن سنی در مملکت است. در منطقه مخصوص ذهن سنی Area AI ما نقشه داریم که شرکت‌های جهانی را مثل آمازون، گوگل و مایکروسافت دعوت نماییم. از تحقیقات‌های فوندامنتالی در سایه ذهن سنی تا داتا سنترهای سبز ما باوری کامل داریم که Area AI صادرات نرم افزار ذهن سنی را زیاد خواهد کرد. در آنجا متخصصان محلی آماده شده فعالیت میکنند و حجم صادرات محصولات ذهن سنی را با 5% MMD تا سال 2040 خواهد رساند. امید دارم محترم جناب ولی که همه این نقشه ها به واسطه با دستگیری و دستور هدایت های امروزاتان عملی خواهند شدند. تشکر زیاد به شما. سلامت باشید. محمد طرفت ایده شما را دستگیری میکنیم میدونید سیاست ما. سلام و درود صمیمانه و صادقانه به شما
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ман Дадоҷонзода Ҷаҳонгир зодаи ноҳияи Ашт буда соли 2012 донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино, соли 2013 интернатура ва соли 2016 ординатураи клиникиро дар соҳаи ҷарроҳӣ муваффақона хатм намуда барандаи аввалин шоҳҷоизаи озмуни илм фуруғи маърифат дар соли 2023 мебошам. дар баробари таъсис ёфтани донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон соли 2016 фаъолиятамро ҳамчун омӯзгор шурӯъ намуда ҳамзамон ҳамчун духтури ҷарроҳ дар беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара фаъолият карда истодаам. муҳтарам ҷаноби олӣ, албатта инсоният ҳамеша дар такомулу ташаккули фикриву зеҳнӣ қарор дорад. пешрафти рӯзафзуну илму техника аз қобилияти эҷодӣ ва навоварии инсон сарчашма мегирад. барои ташаккул додани қобилияти эҷодиву техникии инсон бешубҳа роҳнамое, роҳбаре ё худ ташаббускоре ки ояндабинӣ ва ҷаҳонбинии васеъ дорад зарур аст, то насли навро ба он ҳидоят карда тавонад. бемуҳоббо дар ин радиф хизмати бузургу мондагори шумо муҳтарам пешвои муаззами миллат бесобиқаву нотакрор аст. танҳо эълон намудани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ худгувоҳи ояндабинӣ ва дурандешии шумо мебошад. инчунин ташкил ва баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноии китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман худгувоҳи ояндабинӣ ва дурандешии шумо мебошад ва ин ташаббусҳои шумо дар ҷомеа таҳаввулоти ҷиддиеро ба вуҷуд овард. ба ман низ як такони ҷиддие бахшед, то дар соҳаи тибби муосир ихтироъ ва навовариеро ворид намоям. бо ин мақсад дар соҳаи микроҷарроҳӣ, реконструктивӣ ва пластикӣ ба таҳқиқ ва пажӯҳиши илмӣ машғул гардида, ҳамзамон бо тавсеяи роҳбарам зина ба зина ин соҳаи бисёр нозук ва душворро аз худ намуда дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ширкат ва дар даври ҷумҳуриявӣ ғолиб ва ба гирифтани шоҳҷоиза шарафёб гардидам. бояд қайд намуд ки ихтирои пешниҳод намудаи ман дар самти микроҷарроҳӣ, реконструктивӣ ва пластикӣ масъалаи хеле муҳим буда. он оид ба бозсозии суфраи гӯш дар беморони дорои дефекти посттравматикӣ ва нуқсони модарзодӣ дошта таҳия шудааст. садҳо сипосу миннатдорӣ ба шумо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои чунин тадбирандешиву дастгириҳои пайвастаи насли наврасу ҷавон ва албатта аҳли зиёи кишвар ва умуман соҳаи тандурустӣ ва маорифи ҷумҳурӣ. дар ҷавоби тамоми ин ғамхориҳо мо низ кӯшиш менамоем ки дар хизматрасонии тандурустии ба аҳолӣ саҳми бештар дошта бошему қувваю нерӯи ҷавононаи худро барои хизмати халқу ватан сарф намоем. ташаккур барои таваҷҷӯҳатон муҳтарам пешвои муаззами миллат. ҳадаф аз мулоқоти имрӯза таҳлили баррасии вазъӣ ва бозгӯии камбудиҳои мавҷуда на ба хотири пас задану ба иззати нафси касӣ расидан, балки бо мақсади ошкор кардани камбудиҳо дар фаъолияти кормандони илму маориф, муқаррар кардани вазифаҳо ба хотири таъмини пешрафти илм, истифодаи он барои рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷамъиятӣ ва соҳиб маърифат кардани мардуми кишвар бахусус ҷавононамон мебошад. аз ин рӯ дар марҳалаи мебаъда дар баробари вазифагузорӣ дар боло зикр карда ҳалли масъалаҳои зеринро муҳим мешуморам. боло бурдани масъулияти омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот дар самти таъмини таҳсилоти босифат ва иҷрои вазифаҳои пуршарафи омӯзгорӣ. мо ҳатто грантам мабдаи сармояи ваям дорем, сармояи давлатӣ доир ба баландбардоштани сифати таҳсилот.
дигар такмили усули таълими фанҳои табиию дақиқ ва риёзӣ ва вобаста ба ҳаёти воқеӣ омӯзонидани фанҳои мазкур ба хотири дарки зарурати омӯзиши ин фанҳо ҳарчи зудтар ба охир расонидани ҷараёни таъсиси синфхонаҳои фаннӣ ва лабораторияҳо дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот ба таври зарурӣ муҷаҳҳаз кардани паркҳои технологӣ дар донишгоҳу донишкадаҳои мавҷуда ва таъсис додани чунин паркҳо дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии мамлакат таъмин намудани тамоми пажӯҳҳои академияи миллии илмҳо ва академияҳои соҳавӣ бо озмоишгоҳҳои ҳозиразамон неро карда модакор дар сохтори академияи миллии илмҳо аз ҳисоби воҳидҳои кории мавҷуда тақвият додани фаъолияти сохторе ки фаъолияти он ба самти татбиқи бевоситаи натиҷаҳои илмӣ равона карда шавад мо имкониятем ҷавонои мо патриот ҳастанд аксарияташ медонам ман наз медонам соҳибкоромона медонам бозӣ мактабҳои миёнаи бисёр дар шаҳри душанбе мана раиси шаҳр дар инҷо аст даҳҳо сохтан ба ҳоли сохта истодан соҳибкорон мактабҳои замонавӣ аз ҳисоби даромадашон ҳастанд соҳаи илм дам агар ба шарти мо ҳамин соҳибкорию дигар ҳамроҳ кунем бале ин мулоқоти мо бениҳоят ҷиддӣ аст ва таҳти назорати ман мешавад кор мекунем барои миллат барои давлат барои ватани азизамон саломат бошед